سوالو گوش بده. دلاشین شروع کنین قهر دادن. الان اینجا جاش نیست دیگه، بسته. سوال نبود، یه بحثی رو پیش کشید. دیدم اون گوشه تختش دستمال توالت افتاده اونجا. چندشاور بود واقعا. تو رو خدا نکن این کارو. این خواسته نبود خانم، چه خواسته؟ با تو حال ندارم منم آدم نظرم. روزه صغرا کبرا خون. تو قصدش اینه که بیاد ببره. وایب شبو خراب کرد به نظر. آخه رو چه حساب اسمشو میذاری کثیف؟ من گیج شدم، نمیدونم چیکار کنم. شیرز به من و تو. کبابی مهدی فکر میکنم امشب ما رو ببره مکدونالد. داغرول به دادم برسه. اب نداره غذا بالاست. بفرمایید شام من و تو. برنده مسابقه بفرمایید شام ما. نمیشه همه ببرن. درود به شما. چهارشنبه سوری رو شاد باش میگم. من تینا به همراه آرزو و امیرعلی با شما هستیم و البته پریسا، چهره‌ای که نامش با برنامه‌های نوروزی من و تو گره خورده. مرسی که دعوت کردین. نوروز میشه فقط یه بار من در سال فرصت دارم بیام تو برنامه شما. نفرمایید. واقعا. و همچنین ما یک مهمون دیگه هم امروز داریم. ندا، میزبان آخرین شب از سری 5 بفرمایید شام که امشب پخش میشه. بله و منم که مثل همیشه جا مشخصه اونور میشینم، ولی این دفعه اینجا نشستم و قراره درباره کامنت‌های شما صحبت کنم و یه سری اطلاعات بدم درباره یوتیوب باز. خانم ها آقایان، در شب چهارشنبه سوری خدا آتیش رو برداشتم آوردم اینجا. من چرا اینجا امیرعلی چرا اونجاست، چرا همه چی در همه؟ نکته بسیار جالب بود چون شب عیده. به هر حال قراره که با شما صحبت بکنیم از سالی که گذشت، از سالی که آغاز خواهد شد و سالومه اینجا خواهد بود که دماسنج اتفاقاتی که در ایران میگذره از نگاه شما دست خانمه. سالیتاک هم داری دیگه؟ سالیتاک هم داریم. به قرمه سبزی توهین نکرده بودن که به اونم توهین کردن. کی؟ حالا میبینیم. وقت بخیر، من علی پیرهادی به همراه مدیا مصور در میز خبر امشب همراه شما هستیم. همونطور که پیش بینی میشد بعد از هشدار دونالد ترامپ به علی خامنه‌ای درباره حملات شبه نظامیان حوثی در یمن، دلار روند افزایشی خودش رو ادامه داد و امروز در بازار آزاد ایران مرز 100,000 تومان رو هم در نوردید. با کارشناس برنامه امشب مطرح خواهم کرد که آستانه تحمل اقتصاد حکومت تا کجاست. من هم مروری خواهم کرد بر آخرین شماره روزنامه‌های چاپ تهران که همگی به یک نکته اشاره دارند: وضعیت مبهم جمهوری اسلامی. بله. خوش اومدی پریسا خانم. متشکرم ازتون. دلمون واسه تنگ شده بود. نگو اینو آرزو، اینو به خود من نمیگی، جلو دوربین داری میگی. به خودت نگفته بودم؟ ای بابا. ببین چه جوری. حالا من اگه هم اینطوری بود با آبروی من جلو دوربین می‌بردی. نه واقعا حالا قرار ازش بپرسیم توی مدتی که غیبت داشتی کجا بودی؟ از شب یلدا. آره شب یلدا یه دونه آپدیت داده بودی. بله. آره دیگه شب یلدا بودم. الان دقیقاً شد 3 ماه بعدش. مفصلش رو باهاش صحبت می‌کنیم. به دوستانمون هم خوش آمد بگیم. بله. دوستان عزیزی که الان
الان دارن رو یوتیوب لایو برنامه رو نگاه میکنن. شب چهارشنبه سوریه، چهارشنبه سوری رو شاد باش میگیم به همگی، به هم میهنانمون داخل ایران و خواستیم بگیم امروز برنامه رو در دسترس همه قرار دادیم تا امروز و فردا البته. بله امروز و فردا توی مدتی که الان تا به نوروز داریم میرسیم برنامه رو به صورت برای عموم باز گذاشتیم که این شرایط مهیا بشه برای افرادی که دوست دارن هدیه بدن به هموطنای دیگه این کار رو انجام بدن و بعد اون افراد همه با همدیگه بتونن، اگه درست الان متوجه میشین چی میگم، روز نوروز برنامه رو همه با همدیگه نگاه بکنن. یعنی که بتونن بین الان تا نوروز بله یعنی امروز و فردا آخرین روزهایی هستش که به صورت پابلیک برنامه داره پخش میشه، برنامه من و تو هاب، و هر کسی که گیفت بگیره به همراه افرادی که من و تو فنز و من و تو سوپر فنز هستن میتونن برنامه نوروزیمون رو به صورت زنده همزمان با پخش تلویزیونیمون ببینن روی یوتیوب ببینن. فقط برای ممبرزا هست. بله دقیقاً. و در همین آستانه نوروز من باید یه شادباش دیگه هم بگم به همه هممیهنانمون، زنان و مردانی که واقعاً بردن و من میگم چرا بردن. این رو بر اساس صحبت‌هایی که قالیباف رئیس مجلس شورای اسلامی در ارتباط با این قانون حجاب و عفاف گفته که متوقفش کردن. بریم بشنویم چرایی توقف این برنامه که داشتن. چرا این متوقف شده؟ این بنده به عنوان رئیس مجلس مکلفم وقتی قانون تصویب شده در شورای نگهبان اومد من باید ابلاغ کنم، ولی با خاطر همین بحثایی که پیش اومد دبیرخونه شورای عالی امنیت ملی که بر اساس اختیاراتی که دبیرخونه داره احساسشی بود که این ممکنه در جامعه الان تنش‌هایی داشته باشه، چون درست همزمان با بحث مربوط به مسائل سال 1401 و اینا بود، تدبیرش بود که عقب بیفته. دبیرخونه این پیشنهاد خودش رو که از اختیاراتش بود که میتونست کار انجام بده آورد تو صحن شورای عالی امنیت ملی، اونجا با حضور همه اعضا این رو مطرح کرد و شورای امنیت ملی هم این تصمیم گرفت، یعنی این تصمیم صحه گذاشت برای اختیاری که خود دبیرخونه داشته و دبیرخونه این کتبی به بنده ابلاغ کرد. بله واقعا خیلی ولی خودشون خواستن همین دقیقاً اشاره میکنه به اینکه توی شورای امنیت ملی تصمیم گرفته شد که فعلا این قانون حجاب رو متوقف کنن اجراشو به خاطر جوی که الان در جامعه حاکم هستش. چرا توضیح نمیدن چه جوی تو جامعه؟ میگه که اینطوری نیست ما قانون حجاب الان نداشته باشیم، داریم، این باید یه اصلاحاتی بشه. ولی ترجمه درستش چیه خانم فریسا؟ اولا که میگی امیرعلی داره میگه باید یه توضیح بدن، واقعا توضیح لازم نداره. نه میگم یعنی بیان قشنگ‌تر توضیح بدید دیگه. اصلا ربطی به اینی که اینا قانونی بذارن یا نذارن، تصویب کنن یا نکنن نداره و مردم خودشون نشون دادن که چیزی رو که بخوان عوض کنن عوض میکنن و وقتی که کثرت باشه و جمعیت زیادی، یعنی این توی این یکی دو سال اخیر فکر کنم یکی از محدود چیزهایی بود که همه با هم به صورت جمعی انجام دادن و نشون دادن که تو وقتی توی تعداد زیادی کاری رو انجام بدی دیگه هیچ قانونی توی شورای امنیت ملی، مجلس، از طرف هر کسی نوشته گشت ارشاد، سرکوب زدن، گرفتن. دقیقاً نکته خیلی جالبی رو اشاره کردی، به خاطر اینکه خب این یکی از اکت‌های مدنی بود که مردم انجام میدادن به عنوان یک مبارزه مدنی و خیلی قشنگ امروز با همین ویدیویی که قالیباف اومد گفت نشون داده شد که چی یک مبارزه مدنی میتونه در نهایت به سرانجام برسه. بله دقیقاً به خاطر گستردگیش و به خاطر اینکه عقب نشینی نکردن. این حالا ما میگیم مدنی ولی واکنش حکومت چند مدنی نیست. به هیچ چیز هیچ وقت شما مدنی هر روز آخه بعضی این بحث حجاب رو یه جوری مطرح میکنن که حجاب که دیگه مسئله نیست، همه بدون حجاب تو خیابونا راه میرن. مسئله اینه که مزاحمته، ولی هنوز دقیقاً هر کسی که امروز بدون حجاب راه میره تو خیابونا این ریسک هم میپذیره که کسی بتونه باش برخورد کنه، به هر دلیلی زد و خورد بشه و داره هزینه اونو میده و همچنان مبارزه میکنه.
میکنه. خلاصه واقعا باید این پیروزی رو در آستانه نوروز به همه زنها و مردای ایرانی شاد باش گفت و ما با پریسا قراره برگردیم، قراره که مفصل راجع به برنامه 10 ساعته فردا با جزئیاتش پس فردا. من چقدر عجله دارم برای نوروز تو راهه. الان توی چهارشنبه سوری هستیم، منتظر دریافت ویدیوهاتون هم هستیم. در بخش گزارشگر بچه‌ها منتظرن. یه تعدادی از همیهنانمون ویدیوهاشون رو فرستادن. ویدیوهاتون رو اونجا برامون بفرستین، حتما نشون میدیم. اما خبرها هم خیلی زیاده، تحولات و اخبار خبرهای فوری. همراه میشیم با علی و مدیا در اون سوی استودیو. ممنونم از دوستان. پیش از اینکه ما بخوایم به خبرهایی که قراره بهشون با عمق بیشتری نگاه کنیم بپردازیم، بریم به چند تا خبر با هم مرور کنیم. همزمان با چهارشنبه سوری که تینا قاضی مراد عزیز هم صحبتش رو کرد، در زنجان مردمی که به خیابون اومده بودن تا این سنت باستانی رو جشن بگیرن، با برخورد شدید نیروهای انتظامی مواجه شدن و با گاز اشک‌آور نیروها به سمت این مردم حمله کردن. ویدیویی به بخش گزارشگر فرستاده که این موضوع رو نشون میده. با همین ویدیو رو ببینیم. اینم از برخورد حکومت با مردمی که میخوان سنت‌های باستانیشون رو داشته باشن. اما رئیس کل دادگستری آذربایجان غربی هم اعلام کرده که حکم اعدام متهم ردیف اول پرونده تجاوز به یه دختر بچه در واقع صادر شده و اعلام کرده که این پرونده از دی ماه در دستور کار قرار گرفته بوده و حالا حکم مربوط به اون صادر شده. ناصر عتباتی در این خصوص گفته متهم ردیف اول به دلیل اقدامات مجرمانه‌اش به اعدام محکوم شده. مادر و خواهر او و پدر متوفا هم به دلیل معاونت در جرم و تسهیل ارتکاب اون هر کدوم به 15 سال حبس و مجازات تکمیلی محکوم شدن. این رأی غیر قطعیه و پس از فرجام‌خواهی در دیوان عالی کشور حکم نهایی صادر میشه و بعد قابل اجراست. رسانه‌ها اواخر دی ماه اعلام کردند که این دختر بچه با آثار کبودی و سوختگی در بدن و خونریزی شدید به بخش اورژانس یکی از بیمارستان‌های بوکان منتقل شده و به دلیل شدت جراحات و خونریزی به یک بیمارستان در ارومیه اعزام میشه. اما سرانجام به دلیل شدت جراحات جونش رو از دست میده. همین الان خبر رسیده که یمنی ها، حوثی های یمن به سمت اسرائیل موشک پرتاب کردن و مناطقی در جنوب اسرائیل به دلیل شلیک موشک از یمن آژیرهای هشدارش فعال شده. لحظاتی قبل هم یک مقام کاخ سفید به NBC، به شبکه NBC گفته که مکالمه تلفنی دونالد ترامپ و ولادیمیر پوتین رؤسای جمهور آمریکا و روسیه بعد از 1 ساعت و نیم پایان پیدا کرده، ولی خب هنوز از جزئیات اون اطلاعاتی در دست نیست. این در حالیه که سخنگوی کاخ سفید گفته که در این مذاکراتی که بین آمریکا و روسیه بر سر صلح در جنگ اوکراین هستش پیشرفت مثبتی بوده، ولی خب میگم همچنان جزئیاتی ازش منتشر نشده. این نخستین تماس تلفنی یک رئیس جمهور آمریکا و رئیس جمهور روسیه پس از آغاز جنگ اوکراین. واشنگتن در مذاکرات طولانی که داشته
با اوکراینی ها در عربستان سعودی تونست که موافقت اونها رو برای یک آتشبس 30 روزه به دست بیاره. حالا دونالد ترامپ تلاش میکنه تا در گفتگو با ولادیمیر پوتین بتونه او رو هم موافقتش رو بگیره برای این توافق آتشبس 30 روزه. روسیه گفته ما شرایطی داریم که باید این شرایط در نظر گرفته بشه تا با آتشبس موافقت کنیم. از طرف دیگه اروپایی‌ها گفتن شرایطی که روسیه گذاشته میتونه بخش‌هایی از اوکراین و نیروگاه‌های این کشور رو به خاک روسیه الحاق کنه. جلال ملکی سخنگوی سازمان آتش نشانی اعلام کرده که چهارشنبه سوری از اون حالت سنتیش خارج شده و دیگه شکل سابقش رو نداره. او گفته چهارشنبه سوری در گذشته یه جشن سنتی زیبا و دوست داشتنی بوده که بخش‌های مختلفی داشته، از جمله آتشبازی، فالگوش ایستادن، حافظ و غذاهای محلی. اما در حال حاضر شکل این جشن تغییر کرده و با خطرات بسیاری همراه شده. به جای اینکه جوانان رو به سمت سبک و سیاق جشن‌های قدیمی سوق بدیم، تلاش کردیم که چهارشنبه سوری رو به فراموشی بسپاریم و نتیجه شده مشکلات حوادثی که این روزها باهاش دست به گریبانیم. بله، اما کاخ سفید با انتشار تصویری از یک خانم به اسم راشا علویه که ایشون رو یک پزشک لبنانی مقیم آمریکا معرفی کردن، اعلام کرده که او به دلیل داشتن تصاویر حسن نصرالله و علی خامنه‌ای در تلفن همراهش از آمریکا اخراج شده. به گزارش رویترز خانم علویه استاد دانشگاه براون بعد از بازگشت از لبنان در فرودگاه بوستون بازداشت و اخراج شده. او اعتراف کرده که در مراسم تشییع نصرالله شرکت داشته و از دیدگاه مذهبی او حمایت میکنه. وزارت دادگستری آمریکا اعلام کرده که به دلیل ابهام در نیت واقعی این پزشک، اداره گمرک و حفاظت مرزی تصمیم به اخراج او گرفته. دولت آمریکا اخیراً سیاست‌های سختگیرانه‌ای را علیه حمایت از گروه‌های تروریستی، به خصوص گروه‌های تروریستی مثل حماس، در پیش گرفته. در نشست سه‌شنبه شورای حقوق بشر نماینده بریتانیا با استناد به گزارش کمیته حقیقتیاب اشاره کرده که وضعیت حقوق بشر در ایران بسیار نگران کننده است. نماینده بریتانیا در این نشست اعلام کرده که جمهوری اسلامی با تقویت سیستم‌های نظارتی زنان و دختران را هدف قرار داده و تعلیق موقت لایحه حجاب و عفاف کافی نیست. او تاکید کرده که جمهوری اسلامی باید قوانین حجاب اجباری رو لغو و برنامه‌های نظارت اجباری شهروندان رو متوقف کنه. این بیانیه همچنین به افزایش سرکوب اقلیت‌های مذهبی از جمله افزایش بازداشت و زندانی کردن زنان بهایی در سال گذشته اشاره کرده. نماینده بریتانیا همچنین به افزایش نگران کننده اعدام‌ها در ایران اشاره کرده و اعلام کرده که در سال گذشته 900 نفر به اعدام محکوم شدن که محاکمه هاشون هم عادلانه نبوده. بله، ما در بخش بعدی با بحث افزایش قیمت دلار و چه شد که دلار به اینجا رسید در خدمت شما خواهیم بود. الان بریم با سالیوتک همراه بشیم. امروز 27 اسفند اینجا قم، حال هوای عید. اسفند 1403 میدان تجریش پاساژ قائم. یعنی میفرستم برای سالومه جان. سلام سالومه. امروز 28 اسفند سفره 7 سین تو پاساژ سیوان فلک دوم تهران پارس. تقدیم به برنامه خوب سالومه جان. درود سالومه عزیز، اینم چهارشنبه سوری در استرالیای زیبا، شهر کوچک آدلاید. ببینید چقدر ایرانی اومده. حس ملیگرایی مردم هر سال داره بیشتر میشه. برای شبکه خوب منوتو سالیتاک لطفاً دست بزنید افتخارش رو همگی. اینجا
تورنتو، شمال تورنتو، شهر ریچموند هیله و اینم تاریخ شاهنشاهی و پرچم‌های شیر خورشید نشان. یک درود سالیتاکی بر شما. چهارشنبه سوریتون مبارک باشه. حال شما چطوره؟ خوبید خدا رو شکر. بابا چرا خوب نباشید خدایی؟ دیگه چه عیدی بهتر از این میخواستید؟ دلار رفت بالای 100,000 تومان. اگه این عیدی حکومت به شما نیست پس چیه؟ بعد تازه یه عیدی خاص و منحصر به فرد دیگه هم براتون داشتن. بعد 15 سال اشک و آه و انتظار بالاخره آقای کروبی رفع فیلتر شد. یعنی نه ببخشید رفع حصر شد. ماشاءالله توپلی حصر شد، توپلی‌تر رفع حصر. میگم این جدی یعنی 15 سال پاشو از در بیرون نذاشته. خب اگه اینجوری باشه 2 مسئله پیش میاد. اول اینکه این فردا بره 2 نون بخره، یارو بهش بگه شده 30 تومن، 4 فوش میده، دوباره حصر میشه که. 2 اینکه 15 سال شغلم نداشته دیگه. حالا درست قبلش هم جیره خور نظام بوده ولی به هر حال 15 ساله که درآمدی نداشته. تو ایران 15 روز بدون درآمد بودن سخته. این چجوری مایحتاج خونه رو 15 سال تامین میکرده؟ این یه کروبی ساده است. ما راجع به کله گنده تر از اینا حرف نمیزنیم. ماشاءالله مال مفت و غصبی برکت داره. البته واسه همه اینجوری نیست خدایی. یعنی میخوام بگم یه سری چیزا از دور قشنگه. شما ممکنه از دور نگاه کنی بگی نون تو دستمال به دست بودنه، اما به خدا دستمال به دستاشم گرفتارن تو این اوضاع. الان شما این جوون رعنای پاچمالو ببین، آدم گریهش میگیره. و فکر میکنی به اندازه افتخاراتی که کسب کردی در ایران ازت قدردانی شده؟ خب ما میریم مسابقات مختلف میبینیم دیگه کشورهای دیگه چجوری حمایت میکنن. وقتی خب پرچم کشور تو به اعتزاز در میاری اونجا، سرود کشور اونجا خونده میشه، ولی خب این میلیاردها تومان ارزش داره. باید حالا یه نگاه بهتری نسبت به این ورزشکارا داشته باشم. چقدر بهتون دادن این آخری المپیک؟ حقیقتش که واسه مدال آوری المپیک، طلای المپیک 18 تومان بود از سوی کمیته ملی المپیک و وزارت ورزش. بعد فدراسیون هم چیزی داد؟ فدراسیون هم دادم. مثلا به طلایی دارا مثلا 6 میلیارد داده. این طلای المپیک کسی میگرفت این دوره 24 میلیارد. آره 24 میلیارد دیگه سقفش بود. 24 تا 25 میلیارد. حالا ارگان‌های مختلفی کم در بیشتر میان دلیل میکنن. بس شما دیگه دغدغه مسکن اینجور چیزا دیگه نداری خیالم راحت. شما بزرگوارین ولی خب حالا شما خودتون بذارین جای ما با میگم نفر اول المپیک که 24-25 تومن یه خونه خوب میتونه بگیره تو این دور زمانه. کمه بزن والا کمه. 25 میلیارد دیگه چیه خدایی؟ آدم بخواد یه سخابه تمیز بگیره تو قلب فرشته این پول آخه کفاف میده. این تفلک هم دیگه چند شغله شده. اینا هم باید جاهای مختلف دستمال بکشن تا یه لقمه نون حروم ببرن سر سفره. میخوام بگم یعنی اقتصاد بد واسه همه بده، ولی آدم نباید خودشو ببازه. من خدایی سالهاست تو این برنامه سعی کردم در کنار همه مسائلی که مطرح میکنم اینم بگم که امید داشته باشید، به آینده امیدوار باشید. بعد یه وقتا اصلا اوضاع بد نیست، ما فقط دوچار گسلایت شدیم. حالا گسلایت چیه؟ ایشون براتون توضیح میده. بله آقا همین درسته. چه وضعی از صبح تا شب انرژی منفی به هم میدیم؟
شما چشم تو صبح باز میکنی میبینی صابخونه پیام داده اگه میخوای تمدید کنی 100 تومن بذار رو پیش، 7 تومن بذار رو اجاره. چی میگی؟ میگی الحمدلله خدا رو شکر. میری بیرون آلودگی هوا رو میبینی میگی الحمدلله خدا رو شکر. قیمت دلار رو میبینی میگی الحمدلله خدا رو شکر. میشینی تو ماشین میبینی رادیو داره میگه اون 300 تومن یارانه امشب واریز میشه. چی میگی؟ قطعا میگی الحمدلله خدا رو شکر. دیگه میری تا آخر قیمت آجیل، وضع ترافیک، آینده نامعلوم، چه میدونم اوضاع جنگی منطقه، نامه ترامپ، تهدید دیشب ترامپ، کالابرگ، خلاصه تا شب با هر چی مواجه شدی میگی الحمدلله خدا رو شکر. شب هم انشالله میان آدم میبرن تیمارستان، چون قطعا آدم سالم تو این شرایط نمیگه الحمدلله خدا رو شکر. این شد راهکار، این شد امیدواری، اونم تو این وضعیت. درود و عرض ادب خدمت سالومه عزیزم. این فیلم رو گرفتم که بگم هیچکی دل و دماغ نداره. اینجا یه دونه بساط عید گذاشتن، اینجا خیابون پور ابتهاج بالای نیاورونه و مردم واقعا دل و دماغ ندارن. تمام اینجا این ور و اون ور همیشه هر سال پر از بساط سبزه و گل و سنجد و سمنو و اینا بود و با شنیدن این اخبار ساعت به ساعت بالا رفتن قیمت دلار و طلا و سکه و اینها واقعا اصلا دل و دماغ ندارن. یه خبری از عید نیست. سالومه جون. سلام سالومه. سود سهام عدالت نصفش رفت. سالومه جون و تمام دستن در کارای برنامه من و تو. مالی بگو که آب نداریم اصلا هر روز صبح از ساعت 12 شب تا ساعت 8:30 صبح منطقه مهرآباد رودهن 35 کیلومتری تهران آب قطع میشه. الان تقریبا از 2 هفته پیش شروع کردم. وای به حال تابستون. سلام سالومه. امروز 26 اسفنده. من رفتم داروخونه 13 آبان. این دوتا اسپری گرفتم هفته پیش 800 و بهم گفتن دوتاش میشه 800 خورده ای. این هفته رفتم دوتاش شده 977 تومن. نمیدونیم لعنت کنیم لعنت میکنیم جون به جوناشون اضافه میشه. آدم نمیدونه چی بگه دیگه بهشون. هیچی. بعد به قول عمو به سر بگی الحمدلله. بابا حداقل امیدم میخواین بدین از این آقای پزشکیان یاد بگیرین. حالا کاری نداریم خودش باورش نمیشه که رئیس جمهور شده، اما امید داره. از حرفاش مشخصه به آینده امیدواره. یه جهتگیری رو برای خودمون تعریف بکنیم، بگیم 2 سال دیگه، 4 سال دیگه، 10 سال دیگه ما از سوخت فسیلی خودمون رو نجات میدیم. هستن کسانی که آمادن هم سرمایه گذاری کنن، هم سرمایه بیارن، هم مشترک سرمایه گذاری بشه. ما باید تسهیل کنیم تجارت رو، باید اعتماد کنیم به صنعتگرانمون. من دارم پیگیری میکنم ولی میره تو کمیته عمومی، یه هفته دیگه یه کمیته دیگه، همونجا سریع تصمیم بگیرم بره و حل بشه. خدای امید به زندگی رو شما ببین. واقعا فکر میکنه جمهوری اسلامی هست مثلا تو 10 سال دیگه؟ آقا هر لحظه ممکنه ترامپ بزنه علی آقا رو پرچم کنه و تو رو هم میله پرچم. دنبال چی میگردی؟ شما تنها جهتگیری که باید واسه خودتون تعریف بکنید جهتگیری به سمت در خروجه که احیانا به سرنوشت قذافی دوچار نشید. بعد همین الانم کم دشمن نداری آقای پزشکیان. الان این حاجی جدیده که تازگی ترند شده بدجوری شکار از دستت. چطور ممکنه یک کسی بیاد رئیس جمهور مملکت بشه علنی اعلام بکنه که آقا من قانونای جمهوری اسلامی رو قبول ندارم، هر کاری دلم بخواد میکنم. من تو رو گذاشتن برای اینکه هر کاری دلت بخواد بکنی. زمان حضرت امام زد تو دهن اون آقا، گفتش که تو اگر بگی قانون قبول نداری قانون تو رو قبول نداره. ما در کشوری زندگی میکنیم کشور اسلامیه، تو نمیتونی به سلیقه خودت عمل کنی. بله منطقیه که ما برای افراد اراذل و اوباش یک سازمان تربیتی که الان الحمدلله زیادم داریم قرار بدیم، بگیم آقا شما مکلفی به دخترای دبیرستانی، به خانمای کارمند، به جاهای دیگه اعلام بکنی 4 ماه فرصت بدی، تعلیم و تربیت رو اعلام بکنی، به همه
ابلاغ بشه این قانون. وقتی قانون به همه ابلاغ شد، همه فهمیدن، دیگه از اون به بعد شما اجازه نداری که کار دیگه. میگم الان ما این سومین شب متوالیه که داریم یه ویدیو از این حاج آقا جدید پخش میکنیم. به نظرتون بگیم بهش که همه چی رو شاخ علی آقا میچرخه یا زود هنوز؟ مردک اون موقع که سر هر 4 راه گشت ارشاد بود، کمیته بود، فکر میکنی به دستور پلیس بود؟ اون زمان که میریختن تو مهمونی ها مردم رو دستگیر میکردن به دستور پلیس بود؟ نه، علی آقا رو اوج بود اون موقع. الان عمود خیمه با مغز خورده زمین، با در خروجی هم خیلی فاصله نداره. رو این حساب به صلاح نیست به مردم فشار بیارن، چون ممکنه زودتر به در خروج هدایتشون بکنن. اینقدرم به این پزشکیان نپر، به جای جنگ 2 نفره باهاش رقص 2 نفره کن. اینو به خدا من نمیگم، یه تراپیست جدید پیدا کردم اون اینو میگفت. به جای جنگ 2 نفره باهاش رقص 2 نفره بده. مثلا لوبیا نخریده، یادش رفته یا به هر دلیلی بهش گفتی لوبیا قرمز بخر نخریده، با لپه پس قرمه سبزی تو لحنت هم کاملا خوب باشه، اصلا هم لحنت خراب نباشه، بذار جلوش بگو لوبیا نداشتیم با لپه درست کردم. این یعنی یه رقص 2 نفره، یعنی جنگی در کار نیست. آقا سر مسائل زناشویی چه گز زدید تو رسیپی قرمه سبزی آخه؟ لپه ها رو چرا ریخید تو قرمه ها؟ اون از اون آخونده که میگه پرچم تیکه پارچه است و سرود ملی مطرب بازیه. این هم از تو که واسه یه دعوای خانوادگی گند زدی به قرمه سبزی. بابا قرمه سبزی هویت ملیه، قرمه سبزی حرمت داره. ای بابا، حالا درسته من به شخص خودم قرمه سبزی دوست ندارم، ولی مطمئنم بیش از 80 میلیون نفر قرمه سبزی دوست دارن. تازه خارجی هم خیلی هاشون اینجا قرمه سبزی دوست دارن. خب از قرمه سبزی عبور میکنیم. میدونم الان خیلی هاتون دارید چهارشنبه سوری رو جشن میگیرید. بی‌صبرانه منتظر ویدیوهای چهارشنبه سوریتون هستم. پس برای همین این شماره رو شما لطفاً یادداشت بفرمایید، توی گوشیتون سیو بکنید، ویدیوهای چهارشنبه سوریتون برای من بفرستین، رو ویدیوهاتون صحبت بکنید، زمان و مکان رو هم یادتون نره. اون سلام سالم هم اولش بگین که خیلی ممنون میشم. و این هم آیدی تلگرام برنامه هست. منتظر ویدیوهاتون هستم که مثل همیشه بشینم اینا رو ادیت کنم بذارم کنار همدیگه. با ادامه من و توها برمیگردیم. منم باز برمیگردم کنار علی همدانی و همراه شما خواهم بود. شما میدونید من چقدر دوستتون دارم و تا آزادی ایران اینجا همه چی در هم خواهد بود. خوش بگذره بهتون. Okay, everyone focus for the cameraman. 5, 4, 3, 2, 1. نوروزهای من و تو یعنی بوی بهار. نوروزهای من و تو یعنی خنده از ته دل. 14 بهار ما با هم به طبل نوروز زدیم. من، تو، با هم. این لحظه در تقویم سال هر کجای دنیا که بودید نوروزهای من و تو سر سفره 7 سینتون بود. امسال من و تو نمیتونه مثل هر سال زنده با یک برنامه نوروزی جدید کنارتون باشه، اما ما خاطر انگیزترین و شادترین اجراهای این 14 سال رو براتون گلچین کردیم تا یه سال دیگه هم رقص و موسیقی رو مهمون خونه هاتون کنیم. 2.5 ساعت قبل از سال تحویل برای 10 ساعت پیاپی کنارتون هستیم با اجراهای بی‌نظیر از خواننده هایی که با آهنگ‌هاشون همه ما ایرونی‌ها خاطره داریم. قابل دسترس روی ماهواره برای ایران و در کانال یوتیوب من و تو برای شمایی که به کانال من و تو جوین شدید. نوروزهای من و تو، عیدی من به تو. Okay, let's go. Mama, say it. Gonna take it. Mama, slay it. Mama, state it. Gonna
هم تصور می‌کنیم از گذشته‌ای روشن تا آینده‌ای روشن. از هم حمایت می‌کنیم. ایرانی از ایرانی. یک ملت، یک رسانه، یک دنیا حرف که باید شنیده شه. حرف‌های نسلی که میخواد روایتگر باشه، نه تماشاگر. شاید گره‌ای باز شه، شاید چراغی تو ذهنی روشن شه، شاید تغییری ایجاد شه. پس تو هم اگر میخوای بخشی از این تغییر باشی، جوین کن. خیلی خوشحالیم که همچنان در خدمت شما هستیم از من و توها. به همونطور که اول برنامه هم اشاره کردم در خبر فوری که رسیده بود، حوثی‌های یمن به سمت اسرائیل موشک پرتاب کردن. ارتش اسرائیل اعلام کرد که مناطقی از جنوب اسرائیل مورد هدف این موشک‌های یمنی بوده. منطقه بئرشبع که در جنوب اسرائیل واقع، آژیرهای هشدار در این منطقه به صدا در آمدن. اما دقایقی پیش وزارت دفاع اسرائیل گزارش داده که تمام موشک‌های شلیک شده از یمن در خارج از خاک این کشور و در خارج از فضای آسمان اسرائیل سرنگون شدن، اما برای احتیاط از مردم خواستن که در پناهگاه‌های خودشون بمونن و اینکه موشک‌هایی که از سمت یمن به سمت اسرائیل شلیک شده موشک‌های بالستیک بودن که ارتش اسرائیل گفته پیش از ورود به خاک اسرائیل با موفقیت رهگیری و منهدم شدن. این در حالیه که دونالد ترامپ شب گذشته هشدار داده بود به مقامات جمهوری اسلامی به خصوص علی خامنه‌ای که هر حمله از این پس از طرف حوثی‌های یمنی شکل بگیره اون حمله رو به حساب جمهوری اسلامی و رهبر جمهوری اسلامی خواهد گذاشت و عواقب سختی رو برای جمهوری اسلامی این حمله حوثی‌ها خواهد داشت و این میتونه برای ما قابل توجه باشه، ما ایرانیانی که هر لحظه اخبار رو داریم دنبال میکنیم تا ببینیم آیا جمهوری اسلامی میخواد که جنگی رو آغاز بکنه یا نه، و برای اینکه ابعاد این مسئله رو مشخص کنیم، روشن‌تر کنیم، بهش بیشتر بپردازیم، دعوت کردم از جاناتان سایه، تحلیلگر مسائل ایران و خاور میانه در بنیاد دفاع از دموکراسی ها که همراه ما باشن. درود بر شما آقای سایه. نمیدونم اگر که ارتباطتون برقرار شده. آقای سایه، امیدوارم که خوب باشین. شنیدین خبر موشک پرانی حوثی ها به اسرائیل رو؟ آیا فکر میکنین که این حمله جدید حوثی ها اون هم به خاک اسرائیل میتونه آتش جنگ در خاور میانه رو شعله‌ور کنه؟ با درود. پیامد اصلی این حمله افزایش همکاری نظامی بین امریکا و اسرائیل علیه مواضع محور مقاومت خواهد بود. اظهارات کاخ سفید به همین همکاری اشاره کرد وقتی که سخنگوی کاخ سفید پس از حملات امریکا و اسرائیل به حوثی‌ها و حماس در غزه و یمن از هماهنگی واشنگتن و اسرائیل خبر داد و گفت که اسرائیل با دولت ترامپ قبل از حمله به مواضع غزه مشورت کرده بود. نکته جالب اینجاست که برخلاف دولت پیشین، امریکا کابینه ترامپ فرقی بین ایران و گروه‌های نیابتیش قائل نیست. هشدار داده که ایالات متحده جهنم را بر سر تروریست‌های تحت حمایت جمهوری اسلامی خراب می‌کنه. برای همین تهدیدها و عملیات نظامی نشون میده که فضا داره به سمت رویایی نظامی پیش میره. همونطور که قبلا هم گفتیم، توپ هنوز تو زمینه ایرانه و همواره تمش‌ها رو تشدید کردن و به نظر نمیاد که بخوام به سمت مذاکره پیش برن از تهران. آیا فکر می‌کنید که این حمله‌ای که حوثی‌ها تدارک دیدن به خاک اسرائیل با چراغ سبز تهران بوده؟ 100% بوده. همیشه همواره حوثی‌ها دستورها رو مستقیما از تهران می‌گرفتن. اوایل جنگ وقتی که داشتن علیه عربستان می‌جنگیدن تا حدی بود که شاید یک مقدار استقلال داشتن، اما هر چقدر فضا به سمت رویایی مستقیم نظامی بین اسرائیل و بقیه گروه‌های نیابتی پیش رفت بعد از جنگ غزه، همواره نیاز حوثی‌ها به تفنگ‌ها و تسلیحاتی که از تهران میرسه افزایش پیدا کرده. بر اساس همین هم ایالات متحده و اسرائیل ایران رو همیشه، در واقع جمهوری اسلامی رو، مسئول اصلی این حملات از همه گروه‌های نیابتی می‌بینن و تفکیکی قائل نمیشن. شما چه چیزی رو در روزهای آینده می‌بینید؟ چه چشم‌اندازی رو برای روزهای آینده متصور هستید؟
قدم اول احتمالاً خنثی کردن در واقع عناصر حماس در خود غزه هست که مردم غزه رو عملاً گروگان گرفتن. و در موازات اون هم باید حملات علیه حوثی‌ها افزایش پیدا بکنه. خبرهای ضد و نقیضی هم شنیدیم که شاید حتی ممکن باشه جنگنده‌های اسرائیلی بر آسمان‌های عراق هم به پرواز بیان و شاید مواضع هشت و شبی رو هدف قرار بدن. قبلا چندین سال پیش این کار انجام دادن، برای همین خیلی نباید شوکه بشیم اگه این اتفاق بیفته. برای همین اول باید تشدید حملات نظامی رو به مواضع جمهوری اسلامی در منطقه افزایش بدن علیه نیابتی‌ها که بعداً فضا رو بتونن در واقع فضا سازی بکنن برای شرایطی که شاید رویارویی مستقیم نظامی بین تهران و واشنگتن صورت یعنی با توجه به پیامی که دونالد ترامپ دیشب به علی خامنه‌ای داد و گفته بود اگر حوثی‌ها این بار بخوان تلافی بکنن من از سوی تو می‌بینم، عملاً حرفی بود که آقای ترامپ زده و گفته بود که شما رو پاسخگو خواهم کرد. با توجه به این هشدار ترامپ شما فکر نمی‌کنین که پس حمله در روزهای آینده، حمله نظامی بخواد به مواضع جمهوری اسلامی در خاک ایران بشه؟ در خاک ایران احتمالش کمتره، به خاطر اینکه هنوز شاید بعضیا هستن که یه امیدی به مذاکرات داشته باشن، اما کارهای دیگه که میشه انجام داد، مثلا در کشتی‌های جمهوری اسلامی که در دریای سرخ هستن و به حوثی‌ها اطلاعات میدن و به اونا کمک میکنن برای هدف گرفتن ناوگان‌های امریکایی، اون یک میتونه هدف معتبری باشه برای حمله. منظورم اینه که به هر حال جمهوری اسلامی خارج از خاک ایران حضور کافی داره برای هدف قرار دادن سران سپاه پاسداران که به این عملیات‌ها هر روز دارن بیشتر وقت میدن و بیشتر میپردازن. خیلی سپاسگزارم از حضور شما آقای جاناتان سایه، تحلیلگر مسائل ایران و خاورمیانه در بنیاد دفاع از دموکراسی که همراه ما شدید در میز خبر. سپاس از شما. بله، واقعا باید ببینیم دقایق و ساعت‌های التهاب آوریه و باید دید که چه اتفاقی میفته. آیا واقعا آمریکایی‌ها تصمیمشون اینه که در همین بحث منطقه‌ای با جمهوری اسلامی فعلا درگیری داشته باشن، یا با احتمال اینکه این درگیری‌ها به خاک ایران هم کشیده بشه وجود خواهد داشت یا نه؟ ساعت‌های آینده مشخص می‌کنه که تصمیم آمریکا و اسرائیل در این باره چه خواهد بود. بله، اما پس از فروپاشی آتش‌بس بین ارتش اسرائیل و حماس، ارتش اسرائیل حملات گسترده‌ای رو علیه مواضع حماس در غزه شروع کرده و حملاتی که بسیار گسترده است و گفته در صورت لزوم این عملیات رو گسترده تر هم خواهد کرد. کاخ سفید اما اعلام کرده که هم حمایت کرده از حملات اسرائیل و هم اعلام کرده که پیش از آغاز عملیات با مقامات اسرائیلی هماهنگ بوده. در حالیه که حماس بر پایبندیش به توافق اولیه تاکید داره، اما ارتش اسرائیل میگه که همچنان حملاتش رو ادامه میده و تا نابودی کامل توان نظامی و حکومتی این گروه جنگ ادامه خواهد داشت. برای اینکه بیشتر از جزئیات اتفاقات چند ساعت گذشته مطلع بشیم، از همکارم روزا پرتو خواستم که امشب همراه ما باشه. درود روزا. سلام به شما و بینندگان عزیز. ببینید این حملات در واقع شب گذشته توسط اسرائیل صورت گرفت و در این حملات به گفته مقامات حماس خب 10 شهروند غیر نظامی هم کشته شدن. اما دلیل این که چرا این حملات از سوی مقامات اسرائیلی در واقع شروع شده، مقامات اسرائیلی در واقع معتقدن که حماس مذاکرات رو داره به بنبست میکشونه و جان گروگان‌های ما در خطره و ما نهایت حداکثری در واقع حملات رو در غزه علیه نیروهای حماس انجام بدیم تا بتونیم اونها رو در شرایطی قرار بدیم تا گروگان‌هامون رو آزاد بکنیم. ببینید این از منظر اسرائیلی ها هستش، اما از نگاه در واقع گروه تروریستی حماس این هستش که گروه تروریستی حماس میگه که اسرائیل داره شرایط رو بغرنج‌تر میکنه تا به خواسته های خودش برسه. البته مسئله بین اسرائیل و گروه تروریستی حماس مسئله نیست که بشه یک شبه این مسئله رو حل کرد. گروگان‌های اسرائیلی در اختیار نیروهای تروریستی حماس هستند، به گروگان گرفته شدن و همچنان به گفته مقامات اسرائیلی در هر مذاکره اجساد و پیکرهای بیجانشون رو تحویل میگیرن، در صورتی که از طرفی 10 یا 100 در واقع شهروند فلسطینی که کارهای در واقع عملیات تروریستی انجام دادن رو دارن تحویل حماس میدن. از نظر اسرائیلی‌ها یک معامله در واقع منصفانه نیستش.
همه این حملات همونطور که خودتون گفتین با در واقع حمایت و همچنین با مشورت ایالات متحده انجام میشه. ما چند تا سناریو در پیش رو خواهیم داشت در روزهای آینده. اسرائیل حملاتش رو در واقع تشدید داره میکنه، اصلا کوتاه نمیاد. حماس هم از طرفی داره به اسرائیل این گوشزد رو میکنه که با این حملات جان گروگانها در خطر داره میفته، یعنی داره تهدید میکنه که با هر حمله شما گروگانی از بین خواهد رفت. همونطور که بارها گفته در گروگانهایی که خودشون در واقع اعدامشون کردن و کشتنشون رو گفته در حملات اسرائیل کشته شده. بنابراین سناریوهای پیش رو این هستش که در روزهای آینده حملات تشدید پیدا خواهد کرد. از طرف یک سناریوی دیگر رو هم میشه در نظر گرفتش که باز مقامات قطری وارد عمل بشن، به همراه ایالات متحده گفتگو بکنن تا بتونن باز یک آتشبس موقتی رو در واقع انجام بدن و گروگانهای اسرائیل رو آزاد بکنن. ببینید خانواده‌های گروگانها بسیار عصبانی هستن، چون هر در واقع معتقدن که نبایستی این حمله آغاز میشه، در صورتی که دولت اسرائیل داره میگه ما این حمله رو داریم انجام میدیم تا حماس رو به شرایطی برسونیم که در واقع مذاکرات رو در واقع قبول بکنه و گروگانها رو آزاد بکنه. این گروگانگیری که حماس انجام داده و از طرفی حملاتی که داره اسرائیل انجام میده، ما میتونیم بگیم منطقه رو تشدید خواهد کرد. نه فقط منطقه رو، در کرانه باختری ما حوثی ها رو داریم، از طرف حزب الله لبنان رو داریم که برای حمایت از در واقع حماس وارد عمل میشن، برای حمایت از کرانه باختری وارد عمل میشن. بنابراین این تشدید در واقع این تشدید جنگ من بایستی بگم در خاورمیانه بین حماس و بین در واقع اسرائیل میتونه مسیر دیگری رو باز بکنه که در این مسیر این بار ایالات متحده قرار گرفته. ایالات متحده همونطوری که در واقع گفته شد، ترامپ این هشدار رو داده که هر حمله‌ای از طرف حوثی‌ها صورت بگیره میتونه در واقع آغازگر یک حمله از طرف ایالات متحده باشه علیه جمهوری اسلامی. به هر حال بایستی ببینیم در روزهای آینده چه خواهد بود. اشاره بکنم حملات دیشب شدیدترین حملاتی بود که اسرائیل بعد از این آتشبس علیه غزه انجام داد، در صورتی که نگرانی‌های بسیاری از شهروندان رو در اسرائیل داره. همانطوری که این حملات شدت داره پیدا میکنه، جان شهروندان هم در خطر هستش و مخصوصا جان گروگان‌هایی که در اختیار گروه تروریستی حماس هستند. سپاس از تو روزا که همراه ما بودی. بله، من فقط یه اشاره بکنم که در حملات دیشب اسرائیل چندین مقام ارشد حماس هم کشته شدن. محمود ابووفا رئیس وزارت کشور گروه تروریستی حماس و مسئول پلیس نیروهای امنیت داخلی این گروه به همراه اسام دالیس عضو دفتر سیاسی حماس و رئیس کمیته نظارت و فعالیت‌های حکومتی این گروه که نقشی مشابه نخست وزیر در ساختار سازمانی حماس داشته کشته شدند و ابو عبید الجماسی یکی دیگه از اعضای دفتر سیاسی حماس و رئیس کمیته اصراری این گروه که در زمان جنگ مسئولیت مدیریت غزه رو بر عهده داشته. علاوه بر این بهجت ابو سلطان یکی از مقامات بلندپایه در وزارت کشور حماس و مسئول نیروهای امنیتی خارج از شاخه نظامی این گروه و احمد الخطاب مدیر کل وزارت دادگستری حماس در غزه در این حملات بودند که کشته شدن. در بخش بعدی خبر به بحث افزایش قیمت دلار و 100,000 تومانی شدن دلار خواهیم پرداخت. بریم در سمت دیگر استودیو با دوستانمون همراه بشیم. بله، خب پریسا، از برنامه یلدا تا نوروز، بله 3 ماه دقیقاً در غیبت بودی. آره. تا خودمون افشاگری نکردیم خودت لطفاً بگو نه کجا بود. افشاگری توی برنامه بود. نه دیگه توضیحات خب بله ما دیدیم بیننده افشاگریه براشون. نه دیگه آره، فکر میکنم که همون موقع هم گفتم و خیلی هم چقدر همه بیننده ها میگفتن که نمیدونستیم، تبریک گفتن. من یلدا جمعه بود اینجا بودم و دوشنبه رفتم بیمارستان و به دنیا اومد که الان 3 ماهش. بله اینجوری افشاگری منظورم از این بود. یه سری جزئیات این چنینی. خیلی بیچاره، این همه من مو دارم، این همه کسرا مو داره
که فعلا که کچله، ولی حالا بعداً بالاخره یه اتفاقاتی میفته. واقعا امیدوارم. آره خیلی اون اول ایوا موات کو، بعد واسه همین مثلا همین گفتن این پسره، واسه نه به خدا دختره، حتی مو نداره من واسه این پاپیون بزنم. بابا هنوز مونده. الان مگه چند وقتش شده؟ دسامبر به دنیا اومد. 3 ماه دیگه. دیگه بابا هنوز مونده. 3 ماه نشد. من خودم تا همین چند وقت پیش کشن خب نگران همینم. دست شما درد نکنه. از اول برنامه رگباری داره پریسا. خیلی هم شبیه کسرا شده. خیلی شبیه کسراست. آره. خب پریسا، حالا این چند روز برگشتی، چند وقته الان که داری روی برنامه نوروزم در عین حال کار میکنی، برنامه 10 ساعته، خود جزئیاتش رو بگو بیننده هامون بدونن که باید در انتظار چه برنامه‌ای باشن. خوبه که حالا از دیروز و پریروز فکر میکنم امیرعلی بهتر میدونه یه تبلیغ کوتاه درست کردیم و پخش کردیم و در واقع امسال خب سالیه که دیگه بدون تعارف ما نتونستیم برنامه نوروزی زنده درست بکنیم و دلایلش رو حالا تو چند دقیقه آینده که صحبت میکنیم به اون هم میرسیم، ولی فکر کردیم که خب به هر حال ما این همه سال 14 سال برنامه نوروزی داشتیم. تقریبا تمام آرتیستای ایرانی که خب بالاخره اسمشون یه جوری و آهنگاشون به نوروز میخوره تو برنامه ما حضور داشتن، روی بزرگترین استیجا رفتن و چه چیزی بهتر از این که مجموعه اینها رو کنار هم از سالهای مختلف رو با هم میکس بکنیم و دوباره ما فکر کردیم 2-3 ساعت 4 ساعت فکر کردیم بهش، ولی وقتی که من اینا رو کنار هم گذاشتم به کیوان و بچه‌های پروگرامینگ گفتم این داره از 10 ساعت هم بیشتر میشه، یعنی 10 ساعت پشت هم ما رقص و موزیک داشتیم که خب حیف میشد اگر بیننده هایی که دوست دارن من و تو رو ببینن و کانال رو عوض نکنن این رو نداشته باشن برای نوروز. بله یه نوروز. حالا خب ما یه جزئیاتی راجع به برنامه نوروزیمون گفتیم، حالا از هنرمندایی که تو گلچین کردی قطعا تو تمام این 14 سال هنرمندایی که حضور داشتن تو برنامه نوروزی ما همه چهره‌های ناماشنا و پیشکسوت. چه جمله کلمه خوبی استفاده کردی، گفتی که پیشکسوت بودن، به خاطر اینکه یه چیزی که حالا به برنامه نوروزی ما ربطی نداره ولی خیلی نکته مهمیه که راجبش حرف بزنیم و اینکه مدت هاست یه موجی درست شده که خب این 6 و 8 لس آنجلسی موزیک پاپ چیزی نیست که همه دیگه بهش گوش بدن، همه یا رپ گوش میدن یا راک گوش میدن، یه سبکای مختلف یا سنتی یا کلاسیک که اصلا ایرانی گوش نمیدن، ولی اینو باید حواسمون بهش باشه که وقتی ما این همه ارزش میذاریم به یه چیزی مثل 7 سین، راجع به گذشتهش میگیم، راجع به سنتامون میگیم، راجع به جشن گرفتن این چیزای ایرانی میگیم، این موزیک پاپ لس آنجلسی که اسمی روش گذاشتن یکی از مهمترین قسمت‌های این نوروز و جشن گرفتنه، مخصوصا واسه ماها. حالا بعضیا سنشون یه ذره کمتره شاید یادشون نیاد، ولی ماها موقع وامیستادیم واسه 1 هفته قبل نوروز که این VHS ها برسه. آره. بله. مثلا چه چیزی یادش بود؟ بخیر بله. و مثلا 5 چه حس خوبی و هم شاید هر کسی شاید بعضی موقع اون دستگاه خود پخش رو که نداشته ویدیو رو و میومد این همه یک جا جمع میشد و اون خودش ناخواسته یک بار دیگه یک گروهی رو دوره هم جمع می‌کرد سر این موضوع. حالا ما هم که یه لحظه ببخشید نه اینا می‌خواست یه چیز بگه. حالا مثلا منم اون VHS رو یادم میاد ولی خب خیلی سنم شما به چیز رسیده احتمالاً DVD ها رسیدی؟ چون DVD هم شد. رسیدم بعدش هم دیگه مثلا زمان ما ماهواره اومد وای مثلا دیگه اون موقع هم هنوز اونقدر سیستم مثل الان نبود که همه موزیکا در دست بشه. وای می‌ایستادیم ببینیم که ماهواره چه آهنگ جدیدی داره پخش می‌کنه و واسیم ضبطش کنیم. مثلا واقعا همشون نقش بسزایی داشتن در این. اصولا اینا یه بخش واقعا نقش فوق‌العاده‌ای رو در یه بخش حفظ فرهنگ ایرانی و همینطور نوروز و جشن نوروز و اون ستایش و قدردانی که برای زندگی بود. من همیشه میگم ما باید برگردیم عقب ببینیم چه مسیری طی شده. این که پریسا گفت، حالا گفتی میگن آهنگای 6 و 8 و اینا، من اصولا اون نگاه از بالا پایینی که بعضی وقتا میشه به هنر یا اون هنرم مثلا یک نگاه نخبه گرایانه‌ای که مثلا هنر باید حتما فاخر باشه، ولی میخوام ارزش کاری که این عزیزان کردن در اون سالایی که همه چیز بسته بود، در دنیا به روی ما بسته شد و در واقع نقطه اتصال ما به اون چیزی که قبل از
فاجعه 57 تجربهش کردیم همین عزیزان بودن در نوروز که زنده نگهش داشتن با اون بخش موسیقی و شادی و جشن‌های نوروزی که داشتن. واقعا این سنت و این جشن باستانی رو زنده نگه داشتن. و بعدش هم تازه یه داستان دیگه هم که هست اینه که ما هیچ کدوممون هیچ ایرانی نیست که بتونه بگه من تا حالا با این موزیکای 6 و 8 لس آنجلسی به قول شما حداقل توی یه پارتی، یه مهمونی، یه جایی غیر نداده باشم. و واقعا انقدر انرژی این آهنگا خوبن که اصلا نمیتونی گوش بدی و یک شادی میدونی تو وجودت هستش، ناخواسته یه جوری قسمتی از زندگیت شده، قسمتی از فرهنگی اونها زنده نگرش داشتن. چون تو ایران که الان مجوز دارن و کنسرت پر میشه، یادمون نباید بره که واسه سالها اصلا وجود نداشت موسیقی پاپ. اصلا میدیدن میگرفتن آدما رو دستگیر میکردن، همین نوارا رو که بابتش کمیته میبردن، یه کاره اصلا لای پتو نمیدونم دستگاه رو قایم کنی ببری. داریم راجعش حرف میزنیم. میخواین من یه چیز کوتاه هم اتفاقا به کسر قیاسی که برنامه رو داره تهیه کننده برنامه است دادم در خدمت. بریم ببینیم که چه کسا و چه هنرمندایی داریم راجعشون صحبت میکنیم که قراره تمام اجراهاشون رو کنار هم برای 10 ساعت ببینیم. بله. تهران با از چرخش یک رقص قلبت شبانه یا از متن یه تصویر همه با هم ای جان تو از کجا شکفتی تو از کجای قصه که شب نیرو فریشه مثل دنیای دست بالا همه دلت با من هماهنگه، نگاه تو چشمامه، تنت با من حالا دیگه میرقصه، همون سی که میخوام تو این دنیا مثل شبها جز آغوشه دیگه مناهی نیست با این حالی که ما داریم جز اینجا دیگه جایی نیست. عید همگی مبارک! وای که از امروز غم فردا رو نخور عزیزم، غصه دنیا رو نخور، هرچی میشه بذار بشه، بگو که فردا رو خوشه عزیزم، یک دم دنیا رو خوشه.
آخه اجراهای به یاد ماندنی همراه با اصلا حس عجیبی داره وقتی اینا رو داری نگاه میکنی. خودتو در طول زمان میبینی. آره من که حالا در طول زمان اینجوری سعی کردم، ولی هم دوست داری تو اون زمان باشی یک بار دیگه، این موقعیت رو دوست نداری داشته باشی، و همین که حس جالبیه. اون موقع من و تو رو دل تنگ میشه. ببین بذار راحتت کنم، الان میخواد بگه که مثلا عین پیش از 57 پس از 50. نه اونطوری نه، ولی اصلا یه حس عجیبی داره. ولی خب به همین دلیل مطمئنم برای کسایی که بیننده های ما هم بودن توی این سال هم همینه دیگه، مثل توی امیرعلی. به همین دلیله که یه بار دیگه بگیم که روز پنجشنبه از 2.5 ساعت قبل از سال تحویل ما با این اجراها و خیلی اجراهای دیگه، من نتونستم تو این چند دقیقه همه هنرمندا رو بذارم، میایم لحظه سال تحویلم هستیم، اون شمارش معکوس سال تحویلم توش هست و تا زمانی که عصر دوباره هاب شروع میشه تمام این اجراها ادامه داره. پشت سر هم و این برنامه هم پریسا خانم سال دیگه میتونیم انتظار داشته باشیم که یه استیج بزرگتر از تمام اینایی که دیدیم اگه خانم محمودی بذاره. نه حالا اون صبر کن، یه نوروزم به من بدهکار پریسا. چرا؟ دوست داره یه نوروز اجرا بکنه. بابا یه بار پریسا خب به من گفت که بیا بریم میخوام تست ازت بگیرم واسه اینکه مجری باشی امسال. اول دوربین رو روشن کرد، بعد کاغذ رو داد دست من، گفت حالا بخون. گفتم خب اگه نمیخوای من باشم بگو نمیخوام اینجا. اگه حرفه‌ای بودی میخوندی دیگه. آقا من غیر حرفه‌ای. ولی یه چیز دیگه که حالا من داخل این ویدیو نذاشتم ولی 100% یه قسمت مهمی از نوروز بوده همیشه که قبل از برنامه داشتیم با هم حرف میزدیم، اون محتوایی که من و تو به صورت اوریجینال هر سال خودش تولید کرده که آهنگش، متنش، همه چی از خودمون بود و دقیقاً اون پیامی که ما می‌خواستیم هر سال مردم برسونیم. شما شاید تو برنامه خبر با ویدیو، سالومه یه مدل دیگه، هر کسی تو برنامه خودش، ما می‌خواستیم به صورت اون آرتیستی بتونیم این رو از توش دراریم که همیشه امید توش بوده، با اون که مثلا امسال سال ما هست، امسال سال ما نیست، چی میشه، تمام این تصویرایی که خیلی هم همیشه در زمان خودش انتقاد میشد که چرا شما با این قیافه ها و با این شکل دارین راجع به نوروز، راجع به عید، راجع به امید، راجع به ایرانی بودن حرف میزنید و سر لباس پوشیدن ها یا 100% اصلا لباس پوشیدن، مدلی که ما این کارو میکردیم در اون زمان، حتی کسانی که طرفدارای من و تو بودن و ما رو دوست داشتن هم میگفتن که نوروز باید اون حس سنتیش رو داشته باشه. آره انتقادا هم بوده. البته حالا ادامه میدیم. من فقط به دوستان بگم که میدونم که نتانیاهو نخست وزیر اسرائیل تا لحظاتی که دیگه دقایق دیگه قراره که صحبت کنه. بچه‌ها در بخش خبر دارن کار میکنن، دنبال میکنن همه خبرها رو و هر لحظه اگر اخبار مهمی به دست ما رسید ما از اینجا برمیگردیم به میز خبر و همه تحولات رو از نزدیک دنبال میکنیم. اما برگردیم به همین انتقاداتی که گفتی. خب معمولا با هر نوآوری یا تفاوتی اولش به نظر غیر منتظره میاد. برای خیلی ها به ما عادت کردیم، ما دوست داریم خب یه چیز رو تکرار کنیم. یه بخشش حالا تفاوت محتوا، اجرا، لباس بود. یه بخشش حتی خود سفره 7 سین بود. من یادم یه سری انتقادا مربوط میشد به اون که چرا اون سفره 7 سین به اون شکل. به خدا همیشه داشتیم، 7 سین هم داشتیم، ولی خب حالا اون پشت مشتا بود نمیدیدن. ولی یه مثال میخوام بزنم که بازم میگم قبل برنامه داشتیم راجبش حرف میزدیم. توی فیلم لالالند رایان گازلینگ نقش سباستیانو که بازی میکنه، تمام هم و غمش موزیک جازه و میگه که جاز داره تغییر میکنه، من باید یه جاز کلاب بزنم، جاز کلاسیک رو نشونم. و یه دوست خیلی قدیمیش رو میبینه یه جای فیلم و بهش میگه که بیاد خب میخوای این کار بکنی، بند منو همراه من که جان لجند بازی میکنه بیا. و ما گفت من قبول ندارم، این جازی که شما دارین پلی میکنین این جاز نیست، شما این رو عوضش کردین، کیبورد آوردین. و گفت که تو فکر میکنی با چسبیدن به اون حالت قدیمی جاز داری زنده نگرش میداری، ولی هرچی که زمان جلو میره، فرهنگ، هنر، حتی رویاهای شخصی آدما باید تطبیق پیدا بکنه به اون زمانی که دارن باش میرن جلو. و خب الان این نسل جدیدی که شاید خیلی هاشون بیرون ایران هستن، اتفاقا اگه شیدا بود راجع به این حرف میزد، چون داشت میگفت دختر من زمانی که ایدیانی رو دید خیلی به خاطر این محتوای رنگارنگش باهاش ارتباط برقرار کرد.
گفت که باید شما بتونید تطبیق بدی هنر رو برای اینکه رشد پیدا بکنه و زنده بمونه. و ما هم سعی می‌کردیم این کارو بکنیم. اون کسی که نوروز رو میشناسه و بهش علاقه داره به حالت سنتیش که دیگه لازم نیست دوباره جذبش بشه. اون نسل جدید و جوان‌تر خیلی زیاد توضیح دادن. نه اتفاقا خیلی مهمه. با اینکه مثلا میدونستم میخواد چی بگه دارم بازم اینجوری نشون خوب توضیح میده. نه اتفاقا خیلی مهمه. مسئله اینه که اتفاقا این یه تلاشیه برای زنده نگه داشتنش ولی همگام با اون چیزی که داریم به جلو میریم معرفیش به نسل جوان و جذاب‌تر کردنش برای اون. آخه خب من میدونم یه نگاهی هم وجود داره که بعضی اصلا کلا هر چیزی که مربوط به گذشته است میخوان رد کنن، قدیمی میدونن، اولد اسکول میدونن، در صورتی که برای من و تو اتفاقا بهترین مثال رو زدی این فیلم لالالند. بحث این نبود، من و تو همیشه به اون چیزی که از گذشته بوده احترام گذاشته، به نظرش ارزشمنده و بهش افتخار میکنه. اما اتفاقا برای حفظ اون تلاش کرده که همگام با زمان به یه شکل نو و جدیدی، نوآورانه‌ای معرفیش کنه به مخاطب که تکراری هم براش نشه. این ما رو میرسونه به یه خاطره به یاد موندنی دیگه که صبح اومد بگه یه خاطره دارم، بعد گفتن نه نگو بذار تازه بمونه توی برنامه. دارین میخوام براتون خاطرم تعریف بکنم، بعد گفتن نه نگو بذار تو برنامه. حالا نمیدونم وقت دارین یا نه، ولی می‌خواستم بگم که این استیجایی که همه الان داشتیم میدیدیم با این همه نور و رنگ و همه چی، ما اون سالی که خانم گوگوش بودن، آقای معین بودن، اون رقص خیلی بزرگو داشتیم، شما نبودی توش نه اون سال توی برنامه؟ نه من پشت صحنه بودم. بله. آرزو هم گپ تایم داشت، هم میرقصید، همه کار با هم. و اتفاقی که افتاد، ما تمام اون تیم که به من کمک میکردن، بهشون میگن کوردینیتور و تیم تولید و اینا، همه جدید بودن، 2 ماه قبل اومده بودن و تقریبا هیچ کدومشون هم کار تلویزیون قبلا نکرده بودن. واسه همین من یه دونه وایت بورد داشتم، روش بهشون یاد میدادم که از اینجا این کارو میکنیم، کلاس درس میذاشتیم صبح که چجوری این پروداکشن بریم جلو. و یادمه که بهشون گفتم، هم که نشستن، گفتم ببینید اینجا نه یهو یه چیزی پرت میشه از سقف، نه دوربینا خاموش میشن. تو این برنامه تنها چیزی که ممکنه اشتباه بشه کارای ریزه. مثلا غذا میرسه واسه همه، قاشق چنگال نمیرسه. و یه جوری اینا به من نگاه چیز کردن که عجب احمقیه، فکر میکنه مثلا ما ممکنه. گفتم نه واقعا اتفاق افتاده، غذا رسیده قاشق چنگال نرسیده، ما 1 ساعت منتظر موندیم. و دقیقاً اون روز ضبط برنامه که برنامه ساعت فکر کنم 2:30 یا 3 شروع میشد، من دیدم ساعت 12 هیچکی به من آی کانتکت و چش تو چش با من نمیشه، همه هر کی روشو میبره اونور. بعد فهمیدم که یه خانومی که اسمش ابی بود، فکر کنم همه شما باش آشنا هستیم از همکارانمون، غذا رو اوردر داده بود برای خدا نگرش داره واسه خانواده‌اش، نه واسه ما. غذا رو واسه 150 نفر گرفته بود که ما غذا رو بخوریم و سر وقت برنامه رو بتونیم تمرین ادامه بدیم، شروع بکنیم. خب تا اینجا خیلی اورگانایز کار کرده. نگفته بود که ما برنامه رو استودیو من و تو ضبط نمی‌کنیم، یه جوری ضبط می‌کنیم. اوه غذا رفته بود 150 تا غذا رفته بود من و تو، ما 1 ساعت و نیم با من و تو فاصله داشتیم. ای وای. بعد اون روز ما دنس اون 15 دقیقه اولو کامل نتونستیم یه دور تمرین بکنیم، به خاطر اینکه غذا از همون خانمی که من خندید وقتی گفتم غذا میاد قاش سالومم از اون ور. آره مطمئنم حالا مرجان جونم باهاش خیلی خاطره های دیگه داره چون نزدیک باش کار میکنه. یا داستان دکمه رو یادته؟ قبلش شد دکمه کسرا 5 دقیقه قبلش دکمه نه. خلاصه دارم میگم که همه این چیزا وقتی این تصویرا رو نگاه میکنین نمیدونین که چه بلاهایی سر ما. آره این خیلی مهمه دیگه در دنیای پروداکشن. به قول تو همین چیزی که میگی نتونستین ضبط کنین، یعنی هر 1 ساعتی که به کار اضافه میشه به هزینه‌ای که کل شما مثلا یک گروه 100 نفر اگه اونجا داشته باشی، هم هزینه‌ای که برات میذاره، هم برنامه‌ریزی‌های روزای آینده رو که چجوری مختل میکنه. تازه خود برنامه روز ضبط برنامه زنده بود که خانم گوگوش نتونستن آهنگاشون رو به دوربین 3 تا آهنگشون رو تمرین کردن و رقص هم ما تمرین نکرده رفتیم. خب همین ما یه بخشایشو یه کوچولو خیلی کم اشتباه میگن، ما همین بود مشکل. نه به نظر من چه اشتباه به بعد بنداز تقصیر. ولی به نظر من به عنوان شما اگه نمیگفتی من متوجه نمیشدم. به عنوان بیننده من اون چیزی که دیدم بله بالاخره آدم وقتی خودش کار خودش بله، ولی مهم اینه که بیننده همه بیننده فهمیدن اینا
بلد نیستم برقصم. من نمیدونم شما جزء کدوم البته من این بخشی که ما خوب نرفتیم من باید بگم که تو گپ تایم هم کامل تشریح کردم. خود آقای خردادیان آبرومون رو برد قبل. خلاصه همه اینها رو توی روز پنجشنبه از ساعت 10 صبح تمام این اجراها رو از ساعت 10 صبح ما پخش می‌کنیم. 10 صبح به وقت ایران و میشه 6:30 صبح لندن. لندن رو ول کن آقا. 7:30 صبح شما این ساعت گویا رو خواهش می‌کنم اجازه بده که خود علی همدانی باشه. اینا رو همه رو براتون میذاریم و علی همدانی از اون دور همدانی 6:30 صبح. بله ما گفتیم همینو. نه گفتیم اینا رو. این هدفونه ولی همه اینا ما رو میرسونه به این انتها. میخوایم بذاریمت روی هاتچر خودت جواب بدی به بیننده ها، برای اینکه یه عده میگن که چرا امسال من و تو مثل سالهای گذشته نوروز نداره با وجودی که برگشته. خود آرزو همینو پرسید. از روز اولی که من و تو خبر این بازگشت آزمایشیش رو واسه مدت داد، هم من توی دایرکت مسیجا خیلی، هم روی پیجای من و تو، همه هر کی با شما تماس میگرفت میگفتن پس امسال نوروز داریم با من و تویم، ولی خب بعد یه ذره بعد گفتن چرا نوروز نداریم و جوابش هم همون چیزی هستش که همه شما راجبش این مدت هم صحبت کردین. پروداکشنایی توی این سایز من و تو نشون داده که میتونه بسازه، از این هم بزرگتر بسازه، هر چقدر هم تیمش کوچیکتر بشه، عوض بشه، باز اون ارزش ها و اون چیزی که میخواد تو نوروز ارائه بده عوض نمیشه، انجامش میده. ولی هر پروداکشن دیگه، مثل پروداکشن نتفلیکس، مثل پروداکشن آمازون، مثل هر چیزی که ساخته میشه هزینه خواهد داشت. از هر تیکه کوچی، از اون گلی که رو اون میز میذاری تا اون چراغی که اون بالا میذاری. حالا آرتیستا همیشه من و تو این لطف رو داشتن که با کمترین هزینه اومدن شرکت کردن، ولی خب همه چیزای دیگه هزینه داره و اگر که ما اون سابسکریپشن رو بتونیم بگیریم و ایرانی ها بخوان که این هزینه ها رو در واقع برای مردمی که داخل ایران هستن در خارج ایران گردن بگیرن، چرا که نخوان؟ ما آرزو بهتر و بزرگترش هم پس سال دیگه داریم. بنابراین به خود ما ایرانی ها و به همت ما ایرانی ها بدون شک داره، بدون شک. و اینکه یه بار دیگه من بگم که برنامه من و تو نوروزش، همین نوروزهای من و تو، فقط در روی یوتیوب برای ممبرز قابل دسترس خواهد بود و تمام افرادی که همین الان دارید لطف میکنید و دارید هدیه میخرید، گیفت میخرید، نوروزی. بله شما دقیقا هدیه نوروزی که دارید به هموطنتون تحویل میدید، میتونن اون افراد هم همون روز سر ساعت شروع کنن برنامه رو روی یوتیوب من تو تماشا کنن، چون اون برنامه قفل میشه و فقط برای ممبرز خواهد بود. پس فقط شما امروز و فردا رو فقط وقت دارید که این کار رو انجام بدید. مرسی واقعا. بله دقیقاً. حالا اینم گفتی آقای سیا سرکشی که اینجا هستن، خیلی افراد هستن واقعا، هدیه نوروزی اهدا کردن. بعدم نوشتن که چهارشنبه سوری رو به همه شاد باش گفتن و گفتن هر جا که هستین در هر وضعیتی شاد باشین. در ادامه صحبت‌های خودت هم گفتن که we are strong and unbeatable together. ما با هم قوی هستیم و میتونیم شکست ناپذیریم. اکانت کی هم 300 هدیه نوروزی به دوستان دادن که از همگی تشکر میکنیم. پس ما نوروز بسیار بزرگی رو در یوتیوب خواهیم داشت. جشن بزرگ میره با تمام اعضامون. بله که از بهترین قسمت های نوروز جدا شده. پریسا زحمت کشیده برای عزیزان. در این لحظه میریم پیش علی همدانی و سالومه در اون سوی استودیو. خانم ها آقایان، عرض کنم خدمت شما که روز بسیار پرخبریه، اما من امروز به یکی از آرزوهام رسیدم. من همیشه اینجوری نگام نکن خانم، چند بار من به شما گفتم کاش که میشد یه روزی با هم برنامه اجرا کنیم. من سالومه رو باورم نمیشه چیزی که میخوام برم بگم. 20 ساله میشناسم و از 10 سالگی. جانم بله من 10 سالم بود یا شما؟ من 10 سالم بود، هنوز به دنیا نیومده بودی. اما یه نکته‌ای وجود داره. از روزی که تلویزیون من و تو کارش را آغاز کرد، یک بخش بزرگی از آنچه که این تلویزیون کرد سهمی بود که برای بیننده‌هاش کنار گذاشت و بخش بزرگی از این کار رو بنیانگذارش، جایی که در واقع برنامه‌ای که سکوی پخش تصاویر شما از سرتاسر ایران و جهان بود، برنامه سالومه بود. ازش پرسیدم چند تا سالی تاک درست کردی؟ راستش انقدر درست کرده بود شمارش از دستش خارج شده بود. هزاران. از امیرعلی کمک گرفتیم. از امیرعلی کمک گرفتیم.
یه نکته‌ای که وجود داره و داشتیم با هم صحبت می‌کردیم اینه که با تماشا کردن برنامه‌های سالیتاک در طول زمان، تمام این تصاویری که شما فرستادید که بعداً بخش مستقلی رو هم در خبر من و تو گزارشگر پیدا کرد، وقتی نگاهشون می‌کنی در واقع متوجه میشی که تا چه اندازه حال مردم بالا پایین رفته. یعنی پایین بالا بوده رفته پایین. و از سالمه پرسیدم که سالمه تو واقعا مثل یه دماسنج ارتباط با مردم رفتار کردی در تمام طول این سالها. اون روزایی که برنامه تو شروع می‌کردی و از مردم مشق شب بهشون میدادی در واقع، درسته؟ و بهشون میگفتی که برات ویدیو بفرستن. اصلا خودت باورت میشد اون حجم استقبال وقتی این ویدیوها رو اولین بار، الان میدونم عادت کردی ما مردم حرف میزنن. الان دارم تو ویدیو آره دقیقاً اصلا میشینه حرف میزنه، میام داره عکس میگیره. چیکار کردی سالمه؟ میگه که دارم برای یک بیننده دارم فیلم میگیرم، عکس میگیرم یا فیلم میگیرم. تا چند اندازه اون موقع فکر میکردی که این اتفاق میفته؟ قبل از اینکه تو بگی من به بیننده هامونم بگم که میتونید شروع بکنید با ما تماس گرفتن 0044 12 25 588 490. دلیلی که این بحث رو آغاز کردیم اینه که میخوام مرور بکنیم با آنچه که بر ما گذشت در یک سال گذشته و اتفاقاتی که داره میفته. و اگر دارین میرین چهارشنبه سوری، برگشتین از مراسم چهارشنبه سوری، اگه اونجا باشید تلفن بزنید که عالیه، زنگ بزنید ببینیم چی کار کردید. سالمه بگو باورت میشد و اون وقتی که ویدیوها رو میگرفتی حست چی بود؟ اول از همه بگم که این ایده اینکه دوستان برای من ویدیو یا عکس بفرستن ایده آقای عباسی بود. به من گفت چرا، برای اینکه قبلا خودشون تو ببین تیوی هم این کارو میکردن، از مردم ویدیو میخواستن و بعد از اون به من گفتن که چرا به مردم مشق شب نمیدی و این شد که من برای اولین بار یادمه بهشون مشق شبی که مشق هفتگی که دادم عکس از توت فرنگیای من عادت ندارم اینجوری یکی تو گوشم حرف بزنه. من دارم دعوا میکنم. آره دارم تو دعوا میکنم، من حواسم پرت میشه. چی میگم بهش؟ و آره اول از عکس بود، عکس کم کم تبدیل به ویدیو شد و جوری که هزار ویدیو اصلا بدون اغراق میگم، مثلا چهارشنبه سوری، 13 به در، سفره‌های 7 سینشون، ولی همونطور زندگیشون، از خوشیاشون، از وسط عروسی نمیدونم خاله مریم و عمو جواد و اینا برای من فیلم میفرستادن. این باعث افتخار منه که مردم ایران، مردم هموطنان من به من اعتماد کردن و این کار رو انجام دادن. ولی یه چیزی که هست، این تغییری که تو داری میگیه، یعنی الان که من نگاه میکنم مثلا ویدیوهایی که میاد، کسی که از گرونی دارو برای من ویدیو گرفته فرستاده، از یخچال خالی، از نداشته هاش، وقتی میرم بالاتر میبینم مثلا 2014 مثلا از 13 به در بزن به کوب برقصش برای من ویدیو فرستاده و خیلی اینا دردناکه. به خصوص چه مواقعی دردناکتر میشد؟ اون موقعی که مثلا آبان 98 دوران مهسا، بعد ما میدیدیم اصلا گزارشگر من میدیدم که قبلش مثلا بچه کوچیک مهمونی رفتن، شب یلدا دور هم جمع شدن، ولی الان وسط خیابون با گریه و جیغ و داد و گاز اشک‌آور داره برای من ویدیو میفرسته. و این روند رو ما توی این 14 سال همه رو به چشم خودمون دیدیم و بعضیاشون هم پیش اومد دیگه ویدیو نفرستادن. یعنی مثلا بودن توی بچه‌های کشته شده‌ای که ما رو همراهی می‌کردن قبلا و ما نمیدونستیم و بعدا متوجه شدیم که بیننده های ما بودن. بله خیلی هاشون بودن بیننده های ما. عرض کنم خدمت شما که لطفاً تماس بگیرید در این شب چهارشنبه سوری و بسیار پرخبر. 0044 12 25 588 490 شماره تلفن ماست. آرزومه که اگر یکی از شما الان دارین از خونه میرین بیرون، این شماره رو یادداشت کنید، از وسط مراسم چهارشنبه سوری صدا شما بشنوید. میدونم من خوش شانس بودم که الان یه لحظه رفتم اونور. بله نشون دادید. دیدم که یکی از دوستان عزیزمون از وسط میرداماد با من تماس گرفت و من چهارشنبه سوری وسط میرداماد و محله سابقمون رو دیدم. جاتون خالی، کلی جای همتون رو خالی کردم. اگر در ضمن دوست دارید، برای اینکه ما داریم صحبت میکنیم از آنچه که به ما گذشت، به ویژه در سال گذشته، اگر دوست دارید برای ما از سالی که گذشت بگید، لطفاً تماس بگیرید. بسیار علاقه‌مندیم که صدای شما رو در این یک روز و خورده‌ای که تا پایان سال مونده بشنویم. همچنان من میخوام با سالومه ادامه بدم. سالومه چقدر امروز ما رو دعوا میکنن.
تهیه کننده برنامه به من میگه آروم حرف میزنیم بنده. بعد دو دقیقاً 1 ساعت پیش داشت دعوا میکرد چقدر داد میزنی. چیکار کنم از دستتون؟ تهیه کننده برنامه‌ام در ضمن کسرا قیاسیه. برای که بدونین همه. عرض کنم که سالومه وقتی که شروع کردی این موج ویدیو گرفتن ها رو یواش یواش تکنولوژی هم پیشرفت کرد. یک تلفن رو بگیرم، مهرداد رو بگیرم، بعد باهات صحبت بکنم از آلمان. مهرداد جان از آلمان صدات رو میشنویم. چه سالی بر تو گذشت؟ درود بر شما، شبتون بخیر، شب و روزتون بخیر عزیزان دل من. چقدر خوشحالم و چه شانسی من دارم که با شما دارم صحبت میکنم. مهرداد جان داری رانندگی میکنی؟ من شوفر تریلی هم. آره یه لحظه صبر کنید. just a moment please. خواهش میکنم فارسی هم بگین میفهمیم قربون. از آلمان تماس گرفتن و از مونستر آلمان. و مهرداد جان میتونی تلفن رو نگه داری؟ من تلفن قزوین رو بگیرم بهت برگردم یا نه؟ من میتونم. مرسی مهرداد. رو خط بمونا، تصادف نکنی. وایستا. از رو آتیش برو. کامران جان از قزوین سلام، شبت بخیر. چه خبر در قزوین در این شب چهارشنبه سوری؟ صدای تلویزیون رو کامران جان اگر ببندی صدات رو از تلفن بشنویم عالی میشه. سلام، شبتون بخیر. شب شما هم بخیر. گوش می‌کردید برنامه؟ سالمی عزیزم. درود بر شما، خیلی خوشحالم که صداتون رو میشنوم. و همچنین چهارشنبه سوریتون مبارک باشه. چهارشنبه سوری شما مبارک باشه. چه کردید برای چهارشنبه سوری؟ والا رفتیم بیرون، جشن، رقص، پایکوبی، به کوری چشم اینا حسابی شادی کردیم. جای ما رو هم خالی کنی. انشالله سال بعد همتون تو ایران کنار هم جشن بگیریم. انشالله. کامران جان چه سالی به شما گذشت؟ دارم برای همه، خیلی خوشحالم. کامران چطور سالی داشتی؟ والا سال واقعا افتضاح بود، یعنی از لحاظ اقتصادی واقعا افتضاح. من همین الان داشتم با طلبکار صحبت می‌کردم اونطور خدا چکامون رو نگه داره، مشکل خوردیم اینا، با التماس خواهش بالاخره تونستیم سال حالا بگذاریم تا ببینیم چی میشه بعد. میتونم بپرسم طلبتون چقدر بدهکارین یا؟ والا زیاده، یه مقدار که به قول معروف یعنی یه جوری شده کلاهبرداری زیاد شده، پولامون رو خوردن، مثلا به مشکلات خیلی بدی خوردیم. واقعا میگم جدی دارم، مثلا حالم خوب نیست الان صحبت میکنم. دوست داری بیشتر حرف بزنی؟ درد دل کن، میلیون ها نفر دارن صدات رو گوش میکنن. میدونم مثلا مشکل همه است، یعنی واقعا الان همه مشکل، مثلا میگم الان چک مشتری بهمون داده، چک اونا پول نشه، یعنی همه به هم دیگه وصلیم، واقعا همه گرفتاریم، همه به هم دیگه وصلیم، ولی کاری نمیتونیم بکنیم. دقیقاً مثل شما کامران جان، من خیلی پیغام میگیرم. اتفاقا امروز من توییت زدم چک های برگشتی، خیلی از مغازه‌دارا به من پیغام دادن این مدت تو این هفته که چکاشون برگشت. من صحبت کردم باهاشون، گفتم بابا اینا چیکار برید، من خودم چکم به هوای چک شما چک دادیم به مردم دیگه، میگه آقا نگه داریم دیگه، مجبوریم واقعا نگه داریم، کاری نمیتونیم بکنیم. یه جوری خودمون باید هوای هم دیگه داشته باشیم، خودمون هوای خودمون داشته باشیم. کامران برای سال تازه چه آرزویی داری؟ فقط آرزو میکنم مشکلات مردم حل شه، یعنی واقعا همه کنار هم خوش باشن، سلامت باشن. انشالله که اصلا سال بعد همه جشن بگیریم. یعنی واقعا امسال جشن خوبی نبوده، ولی میگم مجبوریم دیگه. به خدا مغازه ها میریم، یعنی یه نفر نیست داخل مغازه خرید کنه، همه بیرون دنبال جنسای ارزون، دنبال جنس بونجور، فقط یه جوری به تیکه برای بچه‌شون نو بخرن، کارشون انجام بشه، فقط این بچه دلش خوش بشه. میدونم دارم میبینم اینا رو به چشم. کامران جان تشکر میکنم که زنگ زدی. قزوین یک باغلوا داره. من خیلی خوشحال شدم. کامران جان قبل از اینکه بری گوش بکن، بذار این تلفن رو با یک مورد شیرین تموم کنیم. قزوین یک باغلوا داره درجه 1 که با باغلوای یزد فرق میکنه. اگر برای نوروز فرصتی بود، قیمتا میدونم وحشتناکه، جای منو خالی کن. سال نوت مبارک. سال نوت مبارک. من ایمان دارم که مردم ایران پیروز خواهند شد، چون حق با ما مردم ایرانه. با رضا از تهران صحبت بکنم. مهرداد جان همچنان روی خط بمون از آلمان. رضا جان چه خبر؟ کجای تهرانی؟ شمال، جنوب، شرق، غرب؟ سلام، شبتون بخیر. درود بر شما. شب بخیر. ما از میدون انقلاب مزاحمتون میشیم قربان. چه خبر چهارشنبه سوری؟ قطع شد. مهرداد جان برگشتیم به تو. امیدوارم که همچنان رانندگی نمی کنی. نه من اتفاقا اومدم توی یه پارکینگ. ببخشید من این گوشیمو ساکت کنم، این نویگیشنمو. نه اومدم توی یه پارکینگ آلدی وایسادم تا باهاتون صحبت کنم. خب ببینید
ببینید ما چجوری بگم، خیلی داستان ساده است، خیلی قضیه ساده است. اگر ما مردم ایران تو اون نکبت 57 مثل یک آدمی بودیم که هروئینی بودیم، تزریقی بودیم، نمیدونم کار و شغل و همه چیزمون رو از دست دادیم. خب از نکبت 57 به این ور ما گفتیم که آقا جون اونجا خراب بود، گند زدیم، حالا میخوایم درست کنیم. اون آدم هروئینی تزریقی که چه میدونم تمام بدنشو گند ورداشته که فردا روز نمیتونه ماراتون بدوه. خب ما باید اعتراف میکردیم، اعتراف کردیم. بچهای انجمن NA با اینکه من خودم هیچ وقت معتاد نبودم، با اینکه 25 سال با تحصیلات دانشگاهی شوفر تریلی بودم، خارج رفتم، افغانستان میرفتم، تو معدن کار میکردم، اینا خیلی بودم اونجا، هیچ وقت مواد نکشیدم، اما با بچهای NA زیاد بودم. این فکر میکنم خیلی مهمه عزیزان. بچهای NA اول میان 12 قدم داره. اولین قدمش اینه که اعتراف کردن که ما معتادیم. بعد باید بیاد این 12 قدم کار کنن و خیلی وقتا لغزش میکنن. منظورتون در واقع این مراحلیه که باید کسانی که به قول شما ریزش دیدن؟ بله 12 مرحله داره. بعد دوباره برمیگردن مرحله اول. من خیلی از افراد رو دیدم که هروئینی بودن خب و معتاد بودن، اما تونستن یه ماراتون 42 کیلومتری تمام کنن. شاید هیچ وقت نتونستن مثلا قهرمان جهان بشن، اما خیلی 42 کیلومتر رو یه آدم معتاد هروئینی بدوه. حتما. چه جوری میشه؟ مهرداد جان تلفن ها از ایران زیاده، نتیجه اگر بگیری ممنونت میشم. آقا نتیجه این که ما داریم جلو میریم، این که داریم خسته میشیم، ظاهرا ناامید میشیم، این هست. این 1 2 هممون وظیفه داریم. من الان نتونستم توی نوروز، الان نمیتونستم کار نکنم، باید کار کنم، اما اینو به خودم قول دادم و به همه مردم ایران قول دادم و قول میدم. هر چی که کار کردم مال مردم ایرانه، یا میره برای من و تو یا کسانی که نیاز دارن. چقدر سپاسگزاریم مهرداد جان. هموطنانی که صدای تو رو دارن میشنون، ببخشید نمیذارم، نمیدونم چقدر موفق میشم، اصلا مهم نیست چقدر موفق میشم، اما اینو قول میدم. منوچهر بختیاری الان بچه‌شو کشتن، خودش تو زندانه، مادر پویم تو زندان، دنگشو داده. من اینجا تنها کاری که میتونم بکنم، میتونم مثلا یه دونه نون کمتر بخورم، بفرستم دست کم برای من و تو. سپاسگزارم مهرداد جان، یک دنیا سپاسگزارم. با احمد صحبت بکنیم از ملایر. احمد جان شبت بخیر، از ملایر با ما تماس گرفتی. به من بگو چه خبر، چهارشنبه سوری چطور میگذره؟ احمد جان صدای من رو میشنوی؟ با شما صحبت میکنیم در ملایر. بله. صدای تلویزیونتون رو اگر کم بکنید میشنویمتون از طریق تلفن. کم کردم. درود سپاس خدمت حفظ عالی و همچنین سالیگاه خانم. درود بر شما. صدای شما رو ندارم من. میشنویم صداتون رو، بفرمایید. چه خبر بود امروز؟ چهارشنبه سوری خوش گذشت؟ امروز چهارشنبه سوری در شهر ملایر طبق سالهای گذشته خیلی زیبا و باشکوه برگزار شد و ما خیلی خوشحال هستیم از این موضوع که این سنت دیرین رو ما انجام میدیم و از این بابت خیلی خوشحال هستم. احمد جان چطور سالی بهت گذشت؟ امسال واقعا سال خیلی سختی بود. میدونید که تورم در ایران داره بیداد میکنه و دائم دچار نوسان هستش. میتونم بپرسم کارتون چیه؟ حدود بگین حالا اگه نمیخواین دقیق بگید. من کارم در خصوص با رشته تحصیلیم هستش. من فوق لیسانس مهندسی معماری دارم و بیشتر در خصوص با کار طراحی و چیزی هستش. مرسی احمد جان. آرزوت برای سالی که داره شروع میشه، سالی که حتی روزنامه‌های حکومت میگفتن برای حکومت کاملا مبهم هست چه اتفاقی داره میفته، آرزوت چه هستش؟ خصوصا در طول 2-3 روز گذشته خبرهای داغ عجیب و غریب یک کمی خطرناک زیاد داشتیم. آرزوی نه فقط من، آرزوی تمام ایرانی‌ها این هستش که به اون آرامش، چه آرامش فکری هستش چه آرامش جسمی هست، ایرانی‌ها به اون آرامش برسن و تمام ایرانی‌ها دنبال این مسئله هستن که بتونن این
وضعیتی که الان موجود هستش در حکومت ما هستش، این واقعا جوری هستش که اصلا دیگه ملت ایران واقعا دیگه تحمل هیچی رو ندارن، واقعا به جایی دیگه رسیدن، به انتهای چی رسیدن دیگه، و خط رسیدن. دوست دارن که اصلا ملت ایران همه، نه من و کلیه جوان‌ها و کلیه ملت ایران دوست دارن که دیگه اون آرزوی اصلیشون که چی بگم، به یه حکومت خیلی خوب، به یه آرامش خیلی خوب به اون برسن. اما متاسفانه که الان فعلا که ما در کشور ایران اون آرامش رو نداریم. سپاسگزارم احمد جان، صداتون رو شنیدیم. یک دنیا سپاسگزارم. نمیدونید چه حس خوبی داره وقتی با هموطنان از سراسر ایران صحبت میکنیم، انگار باهاتون اون سفر نوروزی مجازی رو داریم انجام میدیم. خانم سالمه خانم، ملایر بریم مشهد؟ شما بفرمایید. آقای حسین آقا رو خطن. حسین جان از مشهد، درود بر شما. درود بر شما عزیزان. حالتون چطوره؟ مرسی، ممنون. چهارشنبه سوری بهتون خوش گذشت؟ شما خیلی خوشحالم از اینکه با شما سالمه عزیز دارم صحبت می‌کنم. باعث افتخار منه. مرسی. مشهد مقدس. بله. قربون شما سلامت باشین. والا راجع به موضوع چهارشنبه سوری که عالی، حتی تو من روستامون بودم. روستاییم، به هر حال دهاتیم به قول معروف. روستای خانرود یه برنامه بسیار عالی. چرا فیلم نگرفتین برای من بفرستین؟ گفتم فیلم بگیریم. من تا روستای خانرودم میتونستی فیلم داشته باشی. آخه سنم بالا یه مقداری، حقیقتا شبم رانندگی میخواستم بکنم، زودتر اومدم مشهد و نشستم پای برنامه‌های شما و صحبت‌های این عزیزان. کار خوبی کردی. راجع به سال که گذشت واقعا سال بدی بود، حالا مخصوصا اون اوایلش که برنامه شما مهمتر از همه قطع شد. اصلا من خودم دپرس شده بودم، یعنی حقیقتا برای دوست آشنایانم کار نصبم انجام میدم. شغل من ساختمانیه، کارگر ساختمونم. ولی نصاب ماهواره هم هستی؟ قطع شدن. کار نصبم انجام میدم. هموطنم به هر حال سپاسگزارم که زنگ دادین. تونستین دوباره با ما تماس بگیرین. من بیشتر دوستان مشهدیان. لیدا جان، شبت بخیر از تهران. درود بر شما، خوب باشین. شب بخیر. چه خبر در جایی که شما هستین در تهران؟ چهارشنبه سوری خوش گذشت؟ خیلی زیاد. من خوشحالم که هموطنانم خیلی شادی کردن. منطقه‌ای که من زندگی میکنم صدا می اومد، خیلی خوشحالی بود. خوشحالم بعد از این همه ناراحتی ها اتفاقات خوب و شادی هم برای ملتمون رخ داد. سالی که گذشت سال خیلی سختی بود، خیلی سالهای گذشته کلا سخت بود، ولی من خودم این 3-4 ماه آخر یه رشدی رو در خودم پیدا کردم که خیلی برام عالی بود و یه آرزویی دارم. از رشدتون میگین؟ چی شد تا اونجایی که میتونین؟ رشدم معنویت خودم بود که خواسته هامون رو لازم نیست که حتما متوسل بشیم به دیگران. اول باید خودمون رشد کنیم، اول خودمون باید آگاه باشیم تا به اون خواسته هایی که میخوایم برسیم. نباید وابسته به کسی باشیم. آرزوتون رو بگین حالا. این بود. آرزوم اینه که امنیت جانی، اقتصادی کل مردم دنیا خصوصا ایرانی‌ها داشته باشن. امیدوارم واقعا تحولات خیلی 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 خوب تو سال جدید داشته باشیم. اقتصاد مردم خوب بشه، اختلاف طبقاتی ها از بین بره و این اتفاق میفته. من مطمئنم این اتفاق میفته، شکی ندارم. با اتفاقاتی که تو چند ماه اخیر افتاده خیلی دلم روشنه. خیلی ممنون که هستین. و یه اتفاق بدی که خیلی منو آزار داد این بود که منو تو رفت امسال و خیلی خوشحال شدم که اومد و خیلی خوشحالم که سال جدید رو من تنها هستم با منو تو از 10 صبح تهران بگیرید برید تا خود شب. خب لیدا جان، تلفن هایی که از ایران هست زیاد هستن. یک دنیا سپاسگزارم. سال نو مبارک، نوروز مبارک. طرفدار شما آره. از کجا میگی؟ سلام علی جان از مشهد روی خط هستیم، بفرمایید.
مشهدی‌ها تو رو دوست دارن و امیرعلی رو. آره من صدای تلویزیونتون علی جان کم کنید بشنوید. صدا رو بیشتر. شماره تلفن رو بردارید زنگ بزنید. به نظر من این دید و بازدیدی که شروع کرد. سلام علی جان، روی خط هستین. چهارشنبه سوری بهتون خوش گذشت؟ من تو خونه بودم، فقط صدای این ترقه ها رو میشنیدم. آخه زیاد که نبود. نه بعدم نبود، همین الان هم هست. خب خوبه دیگه. من امشب ببخشید ها، امشب چون شما اومدی توی من و تو ها بودی، گفتم زنگ بزنم به این سالومه خوب شما لطف دارید. آخه مرسی. یه زنگ بزنم. کار بسیار خوبی کردی. من از سالها پیش بیننده شما بودم و امشب گفتم درست نیست که من یه سلامی نگم بهتون. من از اون 57 هم هستم که فوش میخورن. یعنی چی؟ منظورتون متوجه نمیشم. یعنی 57 رفتین بیرون انقلاب کردی؟ بله با اجازهتون. ببخشید آقای علی آقا، الان منو در چه معذوریتی شما گذاشتی؟ من یه روزی توییت زدم علیه تمام 57ها. حالا من یه سوال دارم علی جان. علی جان شما که 57 هستین، خودتونم فکر میکنم گفتید که اشتباه کردید. من دلم میخواد با بقیه 57ها که هنوز اینطوری فکر نمیکنن، به ویژه 57های مقیم خارج از ایران، هر چی دلتون میخواد بگید. 30 ثانیه. دلم میخواد که فکر کنن، به هر کاری که میخوان انجام بدن فکر کنن. ما همیشه تاوان اون بیفکری های خودمون، تاوان اون به اصطلاح نمیدونم تفکراتی که از کجا اومده بود، اینجا من میمونم. یعنی تو بنبست قرار دادی منو، نمیدونم چی بگم به علی جان. شما 4001 رفتین بیرون، موقعی که جوونا همه رفتن بیرون شما رفتین همراهشون کنین؟ نرفتم. خب نه. چرا؟ ترسیدم. یعنی ترسیدم به خاطر این که سال 57 رفتم. من سال 57 شاید 4 تا 5 تا از دوستای من کنار من افتادند. خب الان این مشکل قرار نیست حل بشه یه جوری. علی جان، تلفنایی که از ایران داره میاد زیاده. سپاسگزاری میکنم ازت، این که گفتی 57 هستی و با مردم صحبت کردی. به هر حال دمت گرم. اجازه بده با احمد هم صحبت بکنیم. از گذاشتم 2 کلمه ما حرف بزنیم با هم. نه عرض کنم احمد جان از قزوین که قطع شد. نه هستی هنوز. احمد جان چه خبر؟ در قزوین هستی؟ صداتو میشنویم. بله. صداتو میشنویم. احمد جان عرض کنم که چهارشنبه سوری رفتی جشن گرفتی یا موندی خونه تلویزیون تماشا میکنی؟ احمد جان چه سالی بهت گذشت؟ گوش نمیکنه. سال زیاد خوبی نبود. چرا؟ سالی در بازنشستگی بخور نمی. بیشتر بخور نمیری بود و خیلی بد بود. چی فکر میکنین در مورد سالی که داره میاد؟ دغدغه چیه در مورد سال تازه؟ دغدغه من ذهن من این دست نشون بده که خیلی کمه، از این بدتر میشه. فکر میکنین چاره کار چیه احمد جان؟ چاره کار والا نمیدونم، ما دست بال ما بسته است. یعنی چیکار کنیم ما؟ یعنی چیکار کنیم؟ یعنی نمیدونیم باید چه کرد که این وضع درست بشه؟ نه دیگه دست ما نیست. چی؟ احمد جان میتونم بپرسم کارتون چی بوده؟ گفتین بازنشسته این. قطع شدم، متاسفم. من دوستان مشهدیم همینطور دارم الان به مسیج میزنن، دوستان جدید مشهدی هم پیدا کردم. خب شما سپهرم از ایتالیا بگیم به 2 کلمه من تو حرف بزنیم. یه روز نشستم اینجا اومده بودیم خودتون رو ببینیم. بیننده مهمه. سپهر جان از ایتالیا، حال احوالت چطوره؟ از بولونیا تماس میگیریم. به هوا خوبه؟ سلام میکنم به همه. الان پیش بچه‌ها هستیم تو بولونیا. خب قاعدتا نمیتونیم آتیش روشن کنیم اینجا، ولی خب دور همی هستیم. برنامه رو دارین نگاه میکنین با هم؟ برنامه هم داریم با هم نگاه میکنیم، ولی خب دیگه نمیتونیم آتیش روشن کنیم چون اینجا نمیذارن سبز نمیتونیم بکنیم، ولی خب در هر حال مهم همون
دور هم بودنه. دور همیه که آره دور هم بودنه که مهمه. من یه مسئله رو میخواستم بگم که مخصوصا شاید کمتر بهش پرداخته شده که دانشجوهایی که خارج هستن مخصوصا حالا ایتالیا که با این وضعیت یورو که الان امروز هم شد 110,000 تومان، من میبینم واقعا بچه‌ها که اینجا واقعا دارن یعنی یه چی میگن تو حتی از ایران هم خارجی جمهوری اسلامی همیشه میگن باهاته واقعا همینه که یعنی واقعا حتی من اینجا بچه‌ها میبینم 7 سال 8 سال هنوز اومدن بیرون و هر روز دارن واقعا اذیت میشن از نظر مالی که حالا بحث اینکه خب یورو رو بخوام بیارن یا مثلا مثلا که الان خیلی گرون شده. ولی بخش مثبتش که بخوام بگم خیلی مهمه این خب اینه که من حالا تو دوستای خودم شخصا میرم دونه به دونه صحبت میکنم که برای همین من و تو هاب که تو یوتیوب چیز هست که باید بگیم عضویت بگیریم، چون خیلی نمیدونن، خیلی برام عجیبه چون اینجا خب نمیتونیم ماهواره رو بگیریم، همه فکر میکنن که خب اصلا نداره لایو، یعنی خیلی خب اینو نمیدونن و من دونه دونه میگم ببین باید برید مثلا عضویت بگیری، خب چیکار کنی. یعنی واقعا یه چیزیه که من خودم حالا میگم در حد خودم دارم انجام میدم، مثلا اینکه چون موقعی که من تو رفت یعنی ما واقعا بدون رسانه مون، یعنی هیچ چیزی نبود که نگاه کنیم. سپر چند سالته؟ و این من 30 سالمه. 30 سالته و سفیر من و تو هستی در بولونیای ایتالیا. آره من دقیقاً دونه دارم. دمت گرم سپر جان، مرسی. 15 یورو باید انجام بدن. یعنی من گفتم ببینید حتی اگه مشکل دید 15 یورو پول یه آبجویی که مثلا میدید حالا ماهی یه بار مثلا چیزی نیست که بخوای مثلا بگی که خوب نمیتونم بدم. پس یعنی باید میگم اولویتت باشه که میخوای، یعنی به نظر من یه اولویت باید باشه چون که یه چیز یه رسانه ملیه، چون چیزی نداریم ما جاش. یعنی من شما هر رسانه نمیخوام اسم ببرم ولی هر رسانه‌ای برای خودش جهتگیری داره و موقعی که منو تو رفت اون موقع ما حس کردیم که واقعا یه خلایی ایجاد شد و اینو باید حفظش کنیم. به نظر من برید سریع بچه‌ها عضویتتون رو انجام بدید که این به نظر من واجباته. سپر جان سپاسگزارم یک دنیا که تماس گرفتی. به همه دوستانی که دارن با تو برنامه رو نگاه میکنن سلام برسون. سال نو رو شاد باش میگیم از طرف همه ما، همه داشتیم صداشون گوش میکردیم و باعث افتخار هست که یک دانشجوی ایرانی از ایتالیا به ما گوش میکنه. من نمیدونم وقت دارم یه دونه سوال از سالم بپرسم یا بریم؟ تهیه کننده برنامه با من قرار کرده. یه دقیقه سالومه وقتی این ویدیوها رو باز میکنی خب نمیدونی توش چیه؟ نه. ولی حست چیه وقتی یعنی یک بخشی از زندگی مردم رو داری نگاه میکنی و تو این ارتباطی که من اینقدر هیجان زده میشم با مردم تلفنی حرف میزنم تو روزمره با هزاران نفر داری و طولانی و تصویری ترسناک استراب میگیری، خوشحال میشی. این مدتی که من و تو نبود خیلی دلتنگین شد، انگار یهو تنها شدم، چون ببین تو با این ویدیوها چه خوب چه بد به جای جای ایران میری و انگار نه انگار، مثلا انگار نه انگار که اینجا زندگی میکنم. من چند وقت پیش یه دوستی رو اینجا دیدم داشت راجع به مثلا داستانای انگلیس میگفت و من اینجوری بودم که من هیچ چی راجع به اینجا نمیدونم، من هر چی که میدونم تو ایرانه. میدونی الان میگه ملایر جای مختلف الان مثلا از ملایر زنگ زدم، من چقدر ویدیو از ملایر میگرفتم، برای همین من اصلا انگار تو ایران زندگی میکنم، اصلا زندگی من انگار یه چیز دیگه و این قشنگه. یه دونه البته از یه طرف دیگه مثلا دیشب هم تو با خودت صحبت کردم اینه که آدم با اضطراب میخوابه، نگرانه، خبر بدی اتفاق نیفته، خون از دماغ کسی نیاد، الان این دلهوره و دلشوره این داستان منطقه و اینا هم هست و همین ناخودآگاه انگار من هنوز اونجام، انگار من اصلا الان تو این 14 سال انگار من انگلیسم. میدونم تعداد ویدیوهای تلخی که دریافت کردی به ویژه بعد از آنچه که اتفاق افتاد سال 1401 بسیار زیاد بوده، اما اگه یه ویدیو باشه که تو رو خیلی خوشحال کرده باشه، یه ویدیو باشه که تو رو خیلی خوشحال کرده باشه، یادت میاد یک نمونه داری یا میخوای فکر کنی بعدم بهمون بگی؟ خیلی زیادم ویدیو، ولی یه دونهش که یادت مونده. ویدیوهایی که سر سفره‌های آره دقیقاً سفره‌هاشون میچه کسرا داره کمکم میکنه من لو بدم، برای اینکه میدونه من چقدر عشق میکنم که مثلا ویدیوهای نوروز، ویدیوهای چهارشنبه سوری، ویدیوهای 13 به در، اون اوایل یادمه یه سری از دوستانی بودن که توی کارخونه کار میکردن، سوار تراکتور شده بودن، بعد آهنگ سالیتاک بریباخو کرده بودن سالیتاک، اصلا این همیشه توی ذهن من این آهنگ بود، آی سالیتاک که از هر قشری، از هر صنفی، از هر اصلا باورت نمیشه من چقدر از کامیوندارا ویدیو میگیرم هنوز، چقدر پیام میگیرم، اصلا احساس خواب امنیت رو میکنم اینقدر مثلا
از قشرهای مختلف و صنف‌های مختلف برای من ویدیو بفرستن. میدونید چون احساس امنیت میکنم باهات، انگار که بخشی از خونه و خانواده‌شونی و دوست دارن لحظاتت رو ببینن. سالومه، به هم برمیگردیم، با هموطنان هم صحبت خواهیم کرد. روز بسیار پرخبری هستش و میدونیم که قرار هست نخست وزیر نتانیاهو در اسرائیل بعد از حمله حوثی‌ها از یمن به اسرائیل سخنرانی زنده‌ای داشته باشه، کنفرانس مطبوعاتی که من مطمئن هستم در میز خبر به اون خواهند پرداخت. من نمیدونم کجا داریم میریم ما الان. میریم میز خبر. کسرا با من قهر کرده، نمیگه به من. بریم میز خبر ببینیم چه خبر. بله، ممنون از علی همدانی و سالومه عزیز. همونطور که علی گفت، نتانیاهو قراره که صحبتی داشته باشه، یک کنفرانس خبری داشته باشه که هنوز آغاز نشده. به محض اینکه آغاز بشه خب ما رصد میکنیم و اگر صحبتی باشه که خبر فوری باشه که باید شما هم در جریان قرار بگیرین، حتما در میز خبر بهش میپردازیم. اما پیش از اون بگم که خبرگزاری‌های حکومتی خبر حمله موشکی حوثی‌ها به اسرائیل رو با تبریک به اون چه که اونها محور مقاومت میخونن منتشر کردن. رادیو عربی حکومت هم نوشته این پاسخ حمله اسرائیل به غزه بوده. در مورد مکالمه تلفنی دونالد ترامپ و پوتین هم عرض کنم که این مکالمه تلفنی 90 دقیقه طول کشیده و خبرگزاری‌ها جزئیاتی از اون رو منتشر کردن. بر اساس گزارش‌ها روسیه با یک آتشبس جزئی موافقت کرده و بر اساس این توافق روسیه به زیرساخت‌های انرژی اوکراین به مدت 30 روز حمله نخواهد کرد. ولادیمیر پوتین هم از دونالد ترامپ خواسته که کمک‌های تسلیحاتی آمریکا رو به اوکراین قطع بکنه. اما همونطور که ابتدای برنامه هم عرض کردم خدمتتون، پیش بینی میشد که بعد از هشدار دونالد ترامپ به علی خامنه‌ای در خصوص حملات حوثی‌ها به کشتیرانی بین‌المللی و به کشتی‌های آمریکایی در دریای سرخ قیمت ارز در ایران افزایش پیدا بکنه، صبح امروز قیمت دلار برای ساعاتی از مرز 100,000 تومان هم گذشت و من داشتم سایت‌های مختلف نرخ ارز رو نگاه می‌کردم. از 97,750 تومان قیمت دلار رو در این سایت ها دیدم تا 100,100 تومان. نمیدونم الان واقعیتش این که کدوم سایت خبرش یا قیمتش خیلی صحت و سقمش بیشتره، اما آنچه که مشخص بود در تمام این سایت ها برای ساعتی قیمت دلار از مرز 100,000 تومان رد شد. کارشناسا معتقدند که با ادامه تنش ها در منطقه، به خصوص تنش بین تهران و واشنگتن، این افزایش سیر صعودیش رو همچنان حفظ میکنه و احتمال داره که شیبش هم یه مقدار تندتر بشه. ما دعوت کردیم از خانم روشنک آسترکی، روزنامه‌نگار و تحلیلگر اقتصادی، که همراه ما باشن تا از ایشون بپرسیم که آستانه تحمل اقتصاد جمهوری اسلامی کجاست، تا چقدر دیگه میتونه حکومت اقتصادش تاب بیاره که دلار قیمتش همینطوری بره بالا. درود به شما و همه بینندگان گرامی و شادباش میگم به هموطنانمون چهارشنبه سوری رو در هر جای دنیا که هستن. موضوع قصه پرقصه دلار و اقتصاد ایران به نقاط بسیار حساسی نزدیک شده. هرچند که پیش بینی میشد به هر حال به دلیل اوضاع اقتصادی و سیاسی که جمهوری اسلامی رقم زده در درون و خارج از کشور، این پیش بینی رو داشتیم که احتمالاً دلار به مرز 100,000 تومان برسه. اما بحث این هستش که چه از لحاظ ساختار اقتصادی، یعنی آنچه که در درون اقتصاد ایران در جریان هست، به چند دلیل. یکی بحث کسری بودجه هنگفتی که دولت داره و درآمدهای غیر واقعی که در لایحه بودجه 1404 گنجانده شده. بحث کسری بودجه دولت بسیار جدیه و از طرف دیگه نقدینگی در اقتصاد ایران بسیار بالا رفته. راهکارهایی هم که دولت برای جبران کسری بودجه و جبران آن درآمدهایی که بدون شک بخش زیادیش تحقق پیدا نخواهد کرد استفاده میکنه، اون راهکارها هم معمولا تورمزا هستن و باعث افزایش نقدینگی میشن. و از طرف دیگه بحث مشکلات مختلفی از جمله بحث انرژی و ناترازی انرژی رو ما خواهیم داشت، کمبود آب رو خواهیم داشت. همه اینا بر تولید و
صنعت در ایران اثرگذار خواهد بود. و از طرف دیگه همونجوری که می‌بینیم در همین 2-3 ساعت گذشته چه بلوایی به پا کرده جمهوری اسلامی در منطقه، بار دیگه بحث سیاست خارجی الان و سایه جنگی که روی سر ایران انداخته جمهوری اسلامی به شدت و به طور مستقیم بر اقتصاد ایران اثرگذار خواهد بود. در نتیجه اگر صرفاً بر اساس ساختارهای اقتصادی بخوایم صحبت کنیم، طی ماه‌های آینده سقف دلار میتونه حدود 40%، یعنی بر اساس تورم حدود 40% افزایش رو داشته باشه. اما واقعا الان شرایط اقتصادی ایران و شرایط سیاسی که ایران رو در جمهوری اسلامی قرار داده به گونه‌ای هست که هر لحظه ممکنه ما با انفجارهای قیمتی روبرو بشیم در حوزه ارز و همینطور در حوزه طلا. یعنی این که شما می‌فرمایید تا چند ماه آینده 140,000 تومان برای قیمت دلار قابل تصوره؟ بله، به دلیل اینکه بسیاری از کارشناسان معتقد هستند که با یک در واقع به موازات افزایش قیمت ارز و معادل همون افزایش قیمت ارز نرخ تورم که 40% هست، قیمت ارز هم میتونه متاثر بشه و افزایش پیدا کنه. منتها این سقفش نمیتونه باشه. الان اقتصاد ایران متاثر هست از تصمیماتی که داره در اتاق فکرهای جمهوری اسلامی و در بیت علی خامنه‌ای گرفته میشه و هر تصمیم نابجایی که اونها بگیرن میتونه اقتصاد ایران رو متاثر کنه و در نتیجه ارزش پول ملی رو به شدت سقوط بده که ما شاهد افزایش قیمت ارز در این شرایط باشه. منتها دلم میخواد این رو هم خیلی کوتاه اشاره کنم که این شرایط هیجانی که جمهوری اسلامی علاقمند هست با ایالات متحده امریکا، اسرائیل و به طور کلی در منطقه ایجاد بکنه، میتونه یک زخم بسیار کاری بزنه به بخش تولید و صنعت در ایران، به تولیدگران و صنعتگرانی که به ویژه طی یک سال گذشته به سختی و دشواری تونستن با وجود قطع آب و برق و گاز و مشکلات تورم و بحث مشکلاتی که به دلیل افزایش قیمت ارز به ویژه در 6 ماه دوم سال برای تامین مواد اولیه داشتن، به سختی تونستن حیات خودشون رو حفظ بکنن و یه همچین اقدامات احساساتی و ایدئولوژیکی جمهوری اسلامی داره انجام میده میتونه به شدت متاثر بکنه بخش صنعت و تولید در ایران رو، میتونه فلج بکنه این بخش‌ها رو و میتونه زمینه ساز فروپاشی اقتصادی در ایران باشه. دقیقاً من می‌خواستم سوالم از همین نقطه بپرسم که فروپاشی اقتصادی، خب اینطور که شما دارید میگین خیلی محتمله. آیا میشه گفت براش زمانی هم مشخص کرد، مثلا بگیم در طی مثلا 6 ماه آینده، 1 سال آینده؟ ببینید، فروپاشی اقتصادی یک نتیجه یک سری اتفاقاتی است که به طور همزمان میفته. مثلا اینکه بازار بورس ایران فلج بشه، مثلا اینکه یک خروج سرمایه از بازار بورس با این رقم‌های بسیار هنگفتی اتفاق بیفته، اینکه صنعت در بخش‌های بسیار حیاتیش، یعنی شاهرگ‌های صنعتی و تولیدی کشور، کارخانه‌ها تعطیل بشن، خط تولیدها بخوابه و همینطور بحث افزایش قیمت ارز یا عبارت صحیح‌تری سقوط ارزش پول ملی ایران هست که در یک بازه زمانی کوتاه به شکل خیلی عمیق اتفاق بیفته. میخوام اینو توضیح بدم که یک سری مجموعی از عوامل هستن که اگر همزمان اتفاق بیفتن، بله ما میتونیم بگیم فروپاشی اقتصادی اتفاق افتاده. تاریخ دقیقی نمیشه براش تعیین کرد، بازه دقیقی نمیشه تعیین کرد، به دلیل همونطور که ابتدای بحثم گفتم به شدت متأثر هست از تصمیمات سیاسی که جمهوری اسلامی داره میگیره. اما اینکه ما الان در مسیر فروپاشی اقتصادی جمهوری اسلامی اقتصاد ایران را قرار داده، ما میتونیم با اطمینان بگیم که بله همچین اتفاقی افتاده و اگر طی ماه‌های آینده با همین فرم و با همین شیوه بخوان مسائل سیاسی به ویژه در حوزه خارجی رو پیش ببرن، قطعاً اقتصاد ایران با یک بحران بسیار شدید یا بهتر بگم با یک ابربحران روبرو خواهد شد. خیلی سپاسگزارم از حضور شما در برنامه. رو خانم روشن کاسرکی، روزنامه‌نگار و تحلیلگر اقتصادی. سپاس. من یه خبر فوری اشاره کنم. بنیامین نتانیاهو دقایق پیش سخنرانی داشته در تلویزیون اسرائیل و اشاره کرده به حمله موشکی حوثی‌ها به خاک کشورش و گفته کار اسرائیل با محور شرارت جمهوری اسلامی و نیابتی‌هاش تموم نشد و به کمک آمریکا خاورمیانه رو تغییر خواهد داد. بله. خب بریم سراغ بخشی که از اول برنامه من راجع بهش صحبت کردم، یعنی روزنامه ها. بله، روزنامه ها، بررسی روزنامه ها که آخرین شمارهشون رو در امسال منتشر کردن.
اغلب این روزنامه ها در این شمارهشون بررسی کردن وضعیت جمهوری اسلامی رو در سالی که گذشت و ورای اینکه چه تفکری رو دنبال میکنن روی یک نکته تقریبا اشتراک نظر داشتن و اون هم وضعیت شکننده جمهوری اسلامی در سالی که گذشت داره تموم میشه در واقع. و خب هر کدوم هم بسته به خط فکری که دارن یک راه حل هایی رو پیشنهاد کردن. از روزنامه آرمان ملی شروع کنیم که به اصلاح طلب های درون حکومتی نزدیکه. در سرمقاله خودش که عنوانش هست فراز و نشیب های سال 1404 به حکومت و فراز و فرودهایی که در عرصه داخلی و خارجی داشته پرداخته. این روزنامه نوشته در حوزه داخلی سال بسیار عجیبی رو پشت سر گذاشته ایران، سالی که شاید بشه گفت 1 تا 2 دهه گذشته سابقه نداشته و یا کم سابقه یا بی سابقه بوده. این روزنامه در گزارش مفصلش به مرگ رئیسی، امیر عبداللهیان، کشته شدن رهبران گروه‌های نیابتی وابسته به جمهوری اسلامی از جمله اسماعیل هنیه، یحیی سنوار و حسن نصرالله اشاره کرده و بعد هم یه بخش رو گذاشته برای خبرهای خوب. در اون بخش خبرهای خوب از دید خودش یکی گفته که آزادی حمید نوری، بازجویی که به جرم جنایت علیه بشریت در سوئد محاکمه شد و بعد جمهوری اسلامی اون رو معاوضه کرد، رو یه خبر خوب اعلام کرده و بعد خبر دوم رو هم انتخاب پزشکیان اعلام کرده. اما روزنامه بعدی روزنامه شرقه که خب خیلی نزدیک تفکرش به تفکر آرمان ملی و با اذعان به شرایط وخیم در واقع جمهوری اسلامی در پیش بینی کرده که سال 1404 هم سال بسیار سختی خواهد بود با توجه به چیزهایی که از امسال برای سال 1404 به ارث رسیده. اما روزنامه بعدی روزنامه جمهوری اسلامی، ارگان رسانه‌ای علی خامنه‌ای رهبر جمهوری اسلامی که یک مطلبی در واقع سرمقالش هست تحت عنوان زمان پرداختن به مسائل اصلیه و در اون اذعان کرده با توجه به اظهارات مقامات دفاعی جمهوری اسلامی که قدرت بازدارندگی حکومت جمهوری اسلامی چقدره. گفته که بسیار شنیده میشه که بعضی از مسئولین به ویژه فرماندهان نظامی بر این نکته تاکید دارن که ما آمادگی مقابله با هر تهدیدی رو داریم و هر تجاوز دشمن رو به شدت پاسخ میدیم. این روزها و بعد در بخش دیگرش ادامه داده که این روزها یک چیزی که بسیار نگران کننده هست خشم گسترده مردم و امکان اعتراضات ضد حکومتی گسترده هست و این احتمال حتی میتونه خیلی خطرناکتر از حمله نظامی خارجی باشه، چون اونطوری که این روزنامه اشاره کرده باید به این واقعیت توجه داشت که قدرت بازدارندگی هر کشوری در درجه اول با حمایت همه جانبه مردمش هست که شکل میگیره. اما روزنامه بعدی روزنامه کیهان هست، یکی دیگه از روزنامه هایی که اون هم ارگان خبری رهبر جمهوری اسلامیه. در روزی که قیمت دلار به بیش از 100,000 تومان رسیده نوشته که وضعیت اقتصادی کشور بسیار هم قابل قبوله. این روزنامه نوشته وضعیت اقتصادی کلان کشور با وجود حوادث منطقه در شرایط قابل قبولیه و ادعا کرده که در سال گذشته نرخ رشد اقتصادی ایران از منطقه بالاتر بوده. این روزنامه البته با مقایسه دولت رئیسی و پزشکیان مقصر بحران‌ها رو دولت پزشکیان دونسته و قطع مداوم برق رو هم نه به دلیل کمبود اساسی منابع انرژی که به دلیل ناهماهنگی بین وزارتخونه نفت و نیرو دونسته و گفته که در ذخیره‌سازی سوخت نیروگاه‌ها اونها ناهماهنگ عمل کردن. در بخش دیگه از این گزارش مفصلم ادعای شگفت‌انگیزتری مطرح شده. نوشته که وضع منابع آبی کشور نسبت به سال گذشته تغییر چندانی نداشته. دولت رئیسی با همین میزان آب تونسته بود ایران رو به خوبی اداره کنه، حتی در تولید گندم هم خودکفا باشه. البته از کیهان بعید هم نیست دیگه. آقای شریعت مداری نماینده علی خامنه‌ای در همین روزنامه است و علی خامنه‌ای ایشونو گذاشته اونجا. همیشه هم این اراجیف رو به خاطر همین ایشون در پایان مطلبش هم آورده که امسال سال بسیار پر افتخاری برای ایران بوده.
اما آخرین روزنامه وطن امروزه که وابسته به سپاه جمهوری اسلامی. در صفحه اول خودش یه تصویری منتشر کرده از انفجار هسته‌ای و در مقاله مفصلی هم سال آینده رو سال اتمی خونده و این روزنامه نوشته که اگه جمهوری اسلامی با تهدیدهای نظامی آمریکا یا اسرائیل مواجه بشه، دکترین هسته‌ای خودش رو تغییر میده. پیش بینی هم کرده در سال آینده کشورها یکی پس از دیگری کوشش میکنن که به سلاح‌های هسته‌ای دست پیدا بکنن. بله، دارن تلاششون رو میکنن که هر جور شده برن به سمت ساخت بمب اتم که خب مسلماً تا اینجا که نتونستم و از این به بعدم بعید میدونم که کشورهای غربی این اجازه رو بدن به مقامات جمهوری اسلامی که بخوان به همچین اقدامی دست بزنن. شرایط بسیار میگم پر التهابی هست و هر لحظه امکان داره که اتفاقاتی بیفته که برای ما ایرانیان با آن خوشایند نباشه. عرض کردم که نتانیاهو گفته با کمک آمریکا خاورمیانه رو تغییر خواهند داد. اگر خبرهای جدیدتری هم از سخنان نتانیاهو یا در همین ارتباط داشته باشیم، در قسمت بعدی میز خبر با شما به اشتراک میذاریم. ما در قسمت بعد با گزارش‌های ارسالی شما بخش گزارشگر همراه شما خواهیم بود تا بریم سراغ دوستانمون در بخش دیگه در سمت دیگر استودیو. تهیه کننده محترم هیدری تو گوش من میگه میریم استراحت کوتاه، چشم. بریم استراحت کوتاهی بکنیم و بعد برمیگردیم با من انتخاب در خدمت شما هستیم. با هم تصور می‌کنیم از گذشته‌ای روشن تا آینده‌ای روشن. از هم حمایت می‌کنیم. ایرانی از ایرانی. یک ملت، یک رسانه، یک دنیا حرف که باید شنیده شه. حرف‌های نسلی که می‌خواد روایتگر باشه، نه تماشاگر. شاید گره‌ای باز شه، شاید چراغی تو ذهنی روشن شه، شاید تغییری ایجاد شه. پس تو هم اگر میخوای بخشی از این تغییر باشی، جوین کن. Okay, let's go. I'ma say it. Gonna take it. I'ma slay it. I'ma state it. Gonna shake it. I'ma play it. And I know where I at. Giving us rules, I don't know about that. I don't know about that. When I know what I want and I know where I at. تو همین مدت من اونجا همراه تیم سوشال میدیا بودم. گزارشگرای خیلی زیادی از سرتاسر ایران برامون می اومد از چهارشنبه سوری. واقعا دیدنی بودن. حالا میدونم که مدیا هم جدا کرده یه تعدادیشون رو تو بخش خب اگه همش هم میخوان نگاه کنن میتونن توی اینستاگرام من برن حتما. بله اگر بخوان ای بابا بیا داشتم همینجوری دنبال میکردم. اما
برسیم به بحث شیرین بفرمایید شما. پریسا دنبال میکنی یا فقط نوروزا رو نشستی نگاه میکنی و جدا میکنی؟ یه جور میگه این عقده‌ای انگاری هر کاری خودم کردم و گذاشتم. نه ببین من اصلا تلویزیون ندیدم. من 3 ماه تلویزیون تو خونمون خاموشه و اصلا وقت نمیشه ببینین این چیزا رو. بعدا من دونه دونه براتون میگم که خیلی چیزا دیگه تعطیل میشه تو زندگی. شما چه ساعت زندگی عوض شده یه جوری نه یا دیگه آره دیگه همین میشه دیگه. شما اصلا بذار یه سوال از شما اصلا عضویت کانال یوتیوب من تو در اومدی؟ این خیلی سوال بعدی بود. بیا از همینجا برو تو موبایل من چند عضویت میخوای؟ عضویت بده چک کنیم. از بس شیرین بفرمایید شما خارج نشیم. گروه 5 بود. امشب شب 4 و شب نتیجه گیری با ندای عزیز خواننده و بازیگر که همراه ما هستش که راجع به چالشاش بپرسیم ازشون و اینکه اصولا ببینیم میدونن کی برنده میشه. بله هستیم با بله خیلی خیلی خوش اومدید. خیلی خوشحالم که شما رو داریم امروز مهمونمون و خیلی ممنون که مهمون ما هستیم. سلام به دوستای عزیز من و تو که اول از همه بذارین سال نو رو بهتون تبریک بگم. چه روز خوبی. چهارشنبه سوری امشب و اولین عیدیه که با خیال راحت مثل این که با این بفرمایید شام اولین عیدیه که با خیال راحت میخوایم زندگیمون رو بگذرونیم. خیلی هم عالی. ما هم از اینجا به شما تبریک میگیم پیشا پیش عید رو و امیدوارم که چهارشنبه سوری بهتون خوش بگذره یا گذشته باشه. دقیق نمیدونم که گذروندیدش ما یا امشب چهارشنبه سوری. بله چهارشنبه سوری ما امشبه. خیلی هم عالی. خب بریم سراغ بفرمایید شام. واسمون از حال و هوا و تجربتون از این بفرمایید شام بگین. قبلا بفرمایید شما رو تماشا کرده بودید و اینکه حالا که خودتون تو شرکت کردید چه فرقی داشت به نظرتون؟ بله 100% که بفرمایید شما برنامه‌اش رو قبلا دیده بودم. خیلی هم برام جالب بود همیشه. فقط این دفعه تفاوتی که بین این بفرمایید شما با بفرمایید شمای گذشته بود این بود که بفرمایید شمای گذشته تمام شرکت کننده ها هیچکی همدیگر رو نمیشناخت یا اینکه قرار نبود که مثلا چششون تو چشم هم بیفته بعد از برنامه. ولی این یکی بفرمایید شام درسته که اول نمیدونستیم کیا قراره توی برنامه مثلا هفته ما باشن یا گروه ما کیان، ولی خب بعدم بعد چشممون تو چشمشون میافتاد، مخصوصا که هنرمندای لس آنجلس بودن. در هر صورت اینجا هر چقدرم که جمعیت ایرانیای عزیزمون زیاد باشه بازم دنیای کوچیکه. بالاخره همه در یک مقطع چششون تو چشم هم میفته. من واقعا سر این موضوع استرس داشتم برای که هم میخواستم این برنامه خیلی برنامه جذابی باشه و سعی میکردم خودم باشم و بعضی وقتا خب آدم وقتی خودشه یه مقدار اون مسئله‌ای هستش که ممکنه طرف مقابل زیاد خوشش نیاد، چون ممکنه چیزایی رو که میشنوه زیاد مورد پسندش قرار نگیره، ولی منم آدمیم که نمیخواستم دل کسی رو بشکنم، بنابراین یه مقدار استرس داشتم ولی جالب بود. ولی واقعا این چالشیه ها ندو جان، درست میگین کاملا. یعنی چالش شما این بود که هیچ کدوم از مهمونا به این اشاره نکرد، ولی اینجوری نیست که تموم بشه. شما بعدن اونجا بسیاری از این دوستان رو میشناسین، باشون روبرو میشین، بعد ممکنه رو دوستی ها تاثیر بذاره به خاطر نمره هایی که دادین. نه بابا این برنامه تفریح بستگی داره چه نمره‌ای داده باشی و بستگی داره هر کس چقدر رقابتی باشه توی اتاق چه حرفایی زده باشی. بله من حالا منتظرم که بعد از برنامه امشب فردا ببینم چه اتفاقی قرار بیفته. کی با من قهر میکنه، کی با من آشتی میمونه، کی قراره دیگه بگه من خیلی بی انصافم. آردی هم یک بار یه دونه شنیدم. آردی اومدم بپرسم از روی تبلیغ از روی تیزر من و تو گفتم بعد خدا به داد من برسه. اومدم بپرسم اتفاقا فکر میکنین که کدوم یکی از همگروهیاتون رابطش بعد از این برنامه با شما بد میشه؟ وای امیدوارم که هیچکی نه، چون همشونو دوست داشتم. واقعا بچهای خوشقلب و مهربونی هن.
بجی جون که اصلا یه شخصیت بسیار بسیار متفاوت و خاصی داره و بسیار خانم مهربونیه. سهیلا جون خیلی خیلی خانم مهربون و نایسیه و من گرگین جون رو اولین بار بود میشناختم و باشون آشنا شدم. یه خورده فکر کنم شرایطم با گرگین جان یه مقدار ممکنه بهتر باشه، ولی خب به ایشونم بالاخره مطمئنم یه روز میبینمشون و احتمال زیاد میان گوشمو میپیچونن که چرا من نمره کم دادم. حالا دیگه فکر کنم امتیازها رو لو ندیم، ولی مشخص میشه. حالا فکر میکنی اگه توی این گروهی که بودی نبودی، دوست داشتی توی چه گروهی میبودی؟ وای عجب سوال خیلی سختی بود. من گروه های دیگر رو هم تا الان هرچی بفرمایید شما اومده بیرون نگاه کردم، بیشترشون دوستان خودم هم میشناسمشون از نزدیک. اگر که این گروه نه، واقعا به نظر من سورپرایز این برنامه از همه چی جالب تره. به نظر من اصلا این برنامه اگر قرار باشه بدونیم کی قراره با کی باشه، چه گروهی، هر کی منتخب خودش باشه، نه یه مقدار کارو مشکل تر میکنه برای اینکه آدم وقتی که میفته توی خود بازیگری و از این حرفا. ولی واقعا خوبیش اینه که آدم ندونه اونی که باید باشه. خیلی هم عالی. حالا اگه میخوام ازت بپرسم که اگه دوباره قرار بود که توی این برنامه شرکت بکنی، آیا همین منویی که امشب و هنوز بینندگانمون ندیدن رو انتخاب میکردی یا میرفتی واسه یه چیز دیگه؟ نه فکر کنم میرفتم برای یه چیز دیگه، چون من یه ریسک خیلی بزرگی برداشتم با منوی امشب. خیلی خب، پس بذاریم که بینندگانمون امشب ببینن که ریسک چی بوده. ولی میتونی یه کوچولوشو واسمون بگی که چه ریسک بزرگی کرده بودی؟ حتما. غذایی که من درست کردم خب یه غذای ایرانی بود، ولی این غذاییه که همه دوستش ندارن. من وقتی هم داشتم این غذا رو میخواستم درست کنم، این نکته از توی ذهنم گذشت و گفتم که خب مطمئنا این غذایی نیست که همه دوست داشته باشن. ولی من کلا چون یه آدمیم که چالش دوست دارم، حتی با اینکه این موضوع رو میدونستم گفتم حالا که میدونم که ممکنه کسی زیاد این غذا رو دوست نداشته باشه، هنوز میخوام این غذا رو درست کنم، چون اگر بتونم اون کسی که این غذا رو دوست نداره بتونم به سمت این غذای خورده جهتش رو بدم و مثلا بگه که من فلان غذا رو دوست ندارم ولی مال تو رو مجبور شدم الان تو برنامه شام من تو بخورم و مثلا خوشمزه بود. اون برای من خیلی مهم بود که اگه یکی دوست نداشته باشه و فکر بکنه مزه این غذا خوبه. چقدر جالب. حتما پس امشب ببینیم که آیا مهموناتون دوست خواهند داشت یا اینکه ببینیم چی میشه. حالا از چالش داری میگی، یه تمی هم که انتخاب کرده بودی خیلی چالشی بود و خیلی هم جالب بود. میخوام بدونم که اصلا چرا این تمو انتخاب کردی و اینکه یه کوچولو از این تمت هم میخوایم نشونه بیننده هامون بدیم و یه کوچولو لو بدیم. حتما. من اجازه دارم راجع به تمم یعنی بگم چی بوده یا نه؟ بله. بدیم یه مقدارشو. خب علت این که تم لیدی گاگا رو انتخاب کردم برای اینکه خب اولا که یکی از شخصیت ها همه چیش، من فکر کردم خیلی جالب میشه که اگر من بیام یه همچین تمی و خب یک دونه مرد داشتیم ما توی جمعمون، 3 تا خانم بودیم، مطمئن بودم خانم ها خیلی مشکل نخواهند داشت با اینکه بتونن تقلیدی از لباس لیدی گاگا بکنن. اما برای من بیشترین جذابیتش گرگین جون بود که میخواستم ببینم واقعا اگه من بگم مثلا گرگین جون قراره چی نوع لیدی گاگایی بشه به عنوان یه مرد. و جالب بود که من یه طورایی فکر میکنم واقعا از همه بیشتر سعی کرده بود نزدیک به اون چیزی که تو ذهنش راجع به لیدی گاگا بود بشه و خیلی برای من جالب بود و بقیه هم واقعا سعیشون رو کرده بودم، ولی برای من چالش خیلی خوبی بود. من باش خیلی لذت بردم.
چقدر تصاویرش هم جالبه. آره واقعا. شما ولی خیلی تلاش کردین و مشخصه کاملا. بقیه هم ندا گفت سعیشون رو کرده بودن ولی خب نزدیک نبود. ولی شنیونشون خیلی ایرونی بود، یعنی از اصلا شنیون موهاشون رو دیدین بدری جون که اصلا کاملا مدل ایرونی کوچکترین شباهتی به لیدی گاگا نداشتن. بدری جون داشتن میرفتن کنسرت اپرا. آره از لباسشون و موهاشون خیلی کاملا مشخص بود. ندا جان خودت هم خب به هر حال هنرمندی، خواننده هستی، بازیگر هستی، کارا و فعالیتایی که خودت الان در دست داری و کارهای آینده چه پروژه‌ای هستن؟ الان یه دونه آهنگ جدیدم داره ریلیس میشه تا 2 هفته دیگه به اسم با من باش. موزیک ویدیوش حاضره. آهنگ قبل از با من باشم خیلی دوست دارمت بود که آردی پخش شده. کارای من واقعا چون که هم توی قسمت کارهای غیر ایرانی امریکایی فعالیت دارم و هم توی ایرانی یه مقدار این بالانس کردن استودیو رفتن و کارهای با به قول معروف غیر ایرانی ها کار کردن و با ایرانی کار کردن این یه بالانس خیلی زیادی لازم داره چون وقت خیلی میبره. من در کنار کارهای ایرانیم همیشه گفتم حتی اگه من هر چقدرم آهنگای غیر ایرانی یا انگلیسی بخونم چون ایرانیم همیشه در کنارش آهنگای ایرانی هم ادامه خواهم داد. در حال حاضر یه آلبومم رو تموم کردم با یه دونه از پرودیوسرهای خیلی معروفه که اینجا با اسمای خیلی خیلی بزرگ کار کرده و الان در حال حاضر توی چیدمانش هستن که ببینن که کدوم اول میخوان ریلیز کنن. یه مقدار تصمیم گیری ها با اونا هستش که از لحاظ مارکت چجوری آهنگا رو بخوان مارکت بکنن. ولی از لحاظ اینکه من خیلی فعالم توی این هیته کاریم واقعا بالانس زندگیمو اینطوری به دست میارم. من فکر میکنم خوشحالی برای اینه که کاریو که دوست دارم انجام میدم و واقعا هم فاکتور مهمیه ندا جانا. واقعا چون فکر کنم همه ما اینجا در مناطق اینم حس کردیم دیگه. یعنی کاری که فکر کنم خوشبخت ترین آدما کسایی هستن که اون کاری رو که انجام میدن کاری که واقعا بهش علاقه دارن. اما ندا جون میخوام این پایان ازت بپرسم راجع به تجربت با من و تو، این تجربه کاری که با من و تو داشتی. بچه‌ها خیلی اذیتت کردن. وای من انقدر هدیه جون و آریا جون بهترینن. اصلا انقدر من لذت بردم باشون کار کردم. انقدر اول از همه که همتون واقعا دم همتون گرم برای اینکه اجازه میدین این شبکه وجود داشته باشه و مردم ایران دلشون به یک چیزی خوش باشه و واقعا تمام این زحمت‌هایی که شما دارین میکشین من فکر میکنم دونه به دونمون ازتون واقعا ممنونیم. تک تکتون خیلی انرژی میذارین و واقعا معلومه که با عشق دارین این کار انجام میدین. میدونم آقای عباسی عزیز بسیار بسیار صبرها و تحمل‌ها داشته که بتونه این شبکه رو پای خودش نگه داره. در صورت که کیوان جون و مرجان جون خیلی زحمت کشیدن و این تیم به این خوبی مثل شماها رو گذاشتن برای ماها و واقعا من فکر میکنم نه فقط من 85 میلیون جمعیت داخل ایران و چند میلیون جمعیت خارج از ایران تمام امید و دید و نظرمون همش روی شبکه من و توه. مرسی ندا جون. ما هم از شما ممنونیم بابت این همکاری که با من و تو انجام دادین. ما رو بینندگانمون رو به خونه خودتون راه دادین. پیشا پیش نوروزتون هم تبریک میگیم و ازتون همینجا خداحافظی میکنیم. قربون شما. خداحافظ همگی. یادتونه توی برنامه گفتم هر کی ببینم میبوسم، از دور میبوسم. مرسی از شما. ما هم شما رو میبوسیم. ممنونم. چه انرژی خوبی داشتن. خیلی آره خیلی انرژی. خودشون هم گفتن دیگه من خیلی دوست دارم، همه رو دوست دارم. خب میشد این انرژی هم همینجا حس کرد. پریسا خانم ما هم اینجا کم کم باید با بینندگانمون خداحافظی کنیم، اما پیش از خداحافظی خودت یک بار دیگه ساعت برنامه این که از کی شروع میشه تا کی برنامه نوروزی رو خودتون بفرمایید. این شما
بفرمایید بینندگان منوتو. دوباره الان چندین بار گفتیم پنجشنبه ساعت 10 صبح به وقت تهران فقط آقای امیرعلی، تایم هیچ جای دیگر من تایم دیگر نمیگم، تایم دیگر رو توی کامیونیتی حتما میذاریم. از ساعت 10 صبح تا زمانی که منوتو هاب شروع میشه ما باهاتون هستیم یه نوروز دیگه و امیدواریم که همین باعث بشه که شما همونجوری که امیرعلی همیشه توضیح میده با گرفتن سابسکرایبرهای بیشتر، جوین شدن تو یوتیوب منوتو، همین تیم بتونه مجددا نوروز بعدی زنده برای شما برنامه درست بکنه. یه نکته خوبی هم نمیدونم وقت دارین یا نه، امیرعلی میخواست بگه که بابا ول کن اون پارو یا اینو بذار رو اون یا اونو رو امیرعلی گفت تو تصمیم میفته، می‌خواستم خودم ببینم چی میگه. مامان من هی پیام میده راجع به پای امیرعلی. خیلی سخت نشستن روش. برنامه همیشه اون طرف میشینم خداییش اینجوری هم بخوام بشینم که خیلی سخت. اینقدر عرض مبل خوب خیلی سخت. بالشش هم داده من گذاشتم زیر. نه ولی می‌خواستم من بگم مامانم میگه که پیامای من نشون نمیدی به امیرعلی. نه واقعا سلام برسون، نوروزشون هم مبارک باشه. راجع به اینکه چقدر امروز توی یوتیوب همه گیفت دادن و ممبرش ول کن اینا رو. نه میدونم تعداد خیلی زیادی واقعا گیفت داده شده و واقعا تشکر میکنم از تمام هموطنانی که این لطفو کردن به هموطنای دیگه گیفت رو اهدا کردن به قول معروف. این باعث میشه که روز نوروز یعنی روز پنجشنبه از زمانی که لایو یوتیوب منوتو هم شروع میشه همزمان با ماهواره، هموطنای دیگه هم بتونن اونایی که گیفت گرفتن به همراه کسای دیگه منوتو فنز و منوتو سوپر فنز بتونن در کنار هم یک نوروز به قول معروف یک لحظات خوبی رو داشته باشن، نوروز خیلی خوبی رو با هم دیگه بگذرونن. چون این برنامه فقط برای ممبرز به قول معروف قابل دسترس خواهد بود در یوتیوب، ولی در به صورت زنده تلویزیون بله ماهواره هر کسی که ماهواره یوتلسات داشته باشه میتونه برایتی تماشا کنه. لطفاً هم از این باکس ها و از این چیزای غیر قانونی استفاده نکنید. یکی دو تا صفحه همین چیزی که دو روز گذشته بسته شد پستاشون یا کلا بسته شدن یا پستاشون کلا پاک شده، لطفاً از این کارها نکنید، زشته. بذارین همه بیان رو خود منوتو نگاه کنن. آره بعضیشون خیلی کم ناراحت هم هستن، میگن که ما چقدر کمک داریم به مردم ایران میکنیم با این کار. درد دل داری. کسرا داره تو گوش من بال میزنه. اشکال نداره کسرا جان، بابا 2 دقیقه من تو این برنامه اومدم صحبت کنم. من از اون موقع نشستم سکون، مهمان برنامه که نذاشتین من سوال کنم. نه ولی واقعا این برنامه واقعا جا داشت پریسا صحبت کنه. بله دیگه خیلی ممنونم. شما دیگه پاتون میتونید راحت بذاری. اگه اجازه بدین ما از این قسمت خدافظی کنیم، از بینندگان همراه بشیم با بخش گزارشگر و ویدیوهای چهارشنبه سوری. ممنون از دوستان. کاخ سفید در بیانیه اعلام کرده که دونالد ترامپ و ولادیمیر پوتین در گفتگوی طولانی تلفنی خودشون توافق کردن که ایران نباید در موقعیتی قرار بگیره که بتونه به اسرائیل حمله کنه. در این بیانیه اومده که رهبران روسیه و آمریکا امروز درباره لزوم صلح و آتش‌بس در جنگ اوکراین گفتگو و توافق کردن که این درگیری باید به صلحی پایدار پایان یابد و بر بهبود روابط دوجانبه آمریکا و روسیه تاکید کردند. همزمان کاخ کرملین در بیانیه خودش نوشته در این گفتگو دونالد ترامپ پیشنهاد کرده که طرف‌های درگیر به مدت 30 روز از حمله به تأسیسات انرژی همدیگه خودداری کنند و ولادیمیر پوتین از این ابتکار استقبال کرده و بلافاصله به ارتش روسیه دستورات لازم رو داده. از طرف دیگه بنیامین نتانیاهو هم رسانه‌ها رو به انتشار دروغ درباره حماس متهم کرده و گفته هر گونه ملاحظات سیاسی در پس عملیات نظامی در غزه رو رد میکنه. ایشون گفته که رسانه‌ها بارها تبلیغات حماس رو تکرار میکنن، بنابراین میخوام به حماس بگم روی این حساب نکنین، چون ما هیچ چیزی رو از دستیابی به تمام اهداف جنگ، هیچ چیزی ما رو از دستیابی به تمام اهداف جنگ باز نخواهد داشت. خیلی وقت تنگه و باید بریم سراغ گزارش‌های ارسالی شما به بخش گزارشگر که مدیا زحمتش رو کشیده. بله بریم که با آخرین گزارشگرایی که همین چند دقیقه پیش به دست ما رسیده. اول بخش گزارشگر رو با اونا شروع کنیم که داغن از مراسم چهارشنبه سوری در شهرهای مختلف. شب چهارشنبه سوری 28 اسفند 1403. سلام، سالوم 28
درود بر شما. نمیدونین تهران چه خبره، همه جا آتیش بازی هواییه و مردم شادن. انشالله سال بعد همین موقع با حضور بچه‌های مناطو، با حضور شاهزاده رضا پهلوی در ایرانی آزاد چهارشنبه سوری رو جشن میگیریم. مرگ بر جمهوری اسلامی، مرگ بر دیکتاتور. چهارشنبه سوری 1403 اینجا تا آزادی ایران همه چی در همه. به به، آدم کیف میکنه واقعا، میبینه که هموطن اینطوری شادن. این سرودهای ملی میهنی رو هم که میشنوه خون تو بدن آدم قلیان پیدا میکنه. دمتون گرم که انقدر با صفایی. بله مرسی از همه گزارشگرایی که برای ما دارن ویدیو میفرستن و همینطور هم همکارای من دارن این ویدیوها رو میگیرن و روی سوشال مدیا میتونید دنبالش کنید. صفحات مجازی از یک سری گزارش های دیگه هم از اولین ساعت های بعد از ظهر امروز در واقع به دست ما رسیده بود که اونها رو هم جداگانه براتون آماده کردیم. ببینیم. واقعا چقدر با رقص و شادی، چیزی که هیچ وقت حکومت برای ما نخواسته، ولی خب دم شما گرم که نمیذارین حکومت خودش رو به شما تحمیل کنه. اما گزارش های زیادی هم گرفتیم از مراسم های نوروزی که امروز برگزار شده در شهرهای مختلف. بریم با هم این گزارش ها رو هم ببینیم. استان مازندران، شهر نور. اینو میگیرم برای شبکه خوب مناطق. تو مرا تا که نبودم بگیره من تا جان نیفتد شما بیا بتا که شبم از نفست چون بها امان بده که نفس تازه کنم جان جان امان بده که بگم نفس جان زمان شبم شبم کشتی تو خزان خزان که شدم زرد ز شیطانیان امشب دل من کیسه 7 ساله شده مامان جون. امشب دل من کیسه 7 ساله شده مامان جون. هر کس که چرا دیده منو خاله شده آقای نمکدون.
بله، اما گزارش بعدی دلمون تنگ شد برای ایران. بله حسابی. از صبح که من این ویدیوها رو میدیدم حسابی دلم هوای ایران رو داشت. آره خیلی احساساتیش نکنیم، حالا بریم سراغ گزارش‌های بعدی. بله، اما طی این مدت جمهوری اسلامی تلاش کرده مخصوصا امسال که مردم رو قانع کنه که امسال مراسمی برگزار نکنن. به همین خاطرم شهروند تحلیلگر ما راجع به سفره 7 سین با ما صحبت کرده و لزوم برگزاری مراسم سنتیمون. درود به گزارشگر منوتو. از اونجا که امسال جمهوری اسلامی با آیین باستانی ما ایرانی ها نوروز ما مخالفت کرده، من به عنوان یک ایرانی با اینکه تنها هستم و سالهای زیادی از ایران دورم، نوروز امسال را با شکوه‌تر جشن میگیرم. متاسفانه هر ساله 7 سین را جدی نمیگرفتم. امسال با اینکه جمهوری اسلامی مخالفش بود با اشتیاق 7 سین رو چیدم. از ملت شریف ایران میخواهم نوروز امسال را با شکوه‌تر برگزار کنم، حتی با چیزهای کم، تا خاری بشه در چشمان دشمنان ایران. البته نوروز واقعا بخش جدایی نشدنی از زندگی همه ما ایرانی هاست، مگر اینکه ایرانی نباشیم که سنت نوروز رو ادا نکنیم، حتی با حداقل امکاناتش. بله، اما طبق معمول مردم در شب عید تلاش دارن که مایحتاج شب عیدشون رو تهیه بکنن، وسایلی که برای سفره 7 سین و دید و بازدیدها لازم دارن، اما گرانی کمر مردم رو شکسته. ببینیم. اینجا تهرانه عزیزان، من هر کدوم اینها رو نیم کیلو گرفتم، فکر نکنم خیلی زیاده. ببین اینا هر کدوم نیم کیلو گرفته شده. آجیل نیم کیلو شده 750,000 تومان. خب این آجیل گرفتم 750,000 تومان. کل مجموعه شده 5,800,000 تومان. زردچوبه 450,000 تومان، من 150 گرم گرفتم. لیموی خوش 250,000 تومان، من 200 گرم گرفتم. همین فلفلی که دارید اینجا ملاحظه میکنید، این فلفل کیلویی 1,000,000 تومانه. 100 گرم گرفتم. زعفران 2 گرمی 400,000 تومان. ببینید اینهایی که گرفتیم، لپه رو گرفتم 400,000 تومان، تو که کیلویی 200,000 تومان لپه. خب بعد عرض کنم خدمتتون بالاخره همینطور عزیزان، تا زمانی که بشینیم و کشته شدن بچه‌های مردم رو نگاه کنیم و بی‌تفاوت باشیم، تا زمانی که این رژیم و این چپاولگران و این ناکارآمدان و این بیخردان احمق وطن فروش باشه، وضعیت همینه. اینا هدفشون نابود کردن ایران، از بین بردن سنت‌های ماست. ما بتونیم اگه از بقیه حالا خوردنی هامون بزنیم، ولی سفره 7 سینمون رو پیشنهاد میکنم که ما درست بکنیم و حداقل نذاریم که این سنتمون از بین، هر چند کوچیک هر چند کم، سفره 7 سین رو به کوری چشمه خامنه‌ای، یک کثیف ملعون بیشرف، دروغگوی مکار حیله‌گر، ما این رو باید به پا بکنیم. ممنون. چند قلم رو نگاه کنید، نیم کیلو یه مشکل فنی برای این ویدیو پیش آمده بود، اما امروز هم ما ویدیوهای زیادی گرفته بودیم از مردم که گلایه داشتن که صف‌های رو طولانیه و اونها برای تهیه داروهاشون باید ساعتها در صف بایستن. سلام خدمت گزارشگر منوتو. صف دارو کرج، بعد 46 سال از انقلاب ننگین اسلامی ملت باید انقدر تو صف باشن تا دارو بگیرن. خاک تو سر علی گدا، خاک. خیلی باش موافقم. بله، اما آخرین ویدیوی ما و آخرین گزارش ما یکی از شهروند تحلیلگرهای ما هست که راجع به وضعیت این روزهای ایران با ما صحبت کرده. گزارشگر درود. این مترسک نظام جمهوری اسلامی پزشکیان یه دیر جمع کرده جلو خودش که نمیدونم اینا کرولالن یا فقط دستور دارن بشینن صحبت اینو گوش کنن و حرفی نزنن. رفته پشت میکروفون میگه مگه کشورهای دیگه که الان دارن اموراتشون رو میگذرونن فقط با فروش نفت زنده‌ان؟
ما چرا به نفت وابسته ایم؟ حالا بعد 46 سال که نفت تحریم شده آقایون یادشون افتاده. این رو 50 سال پیش محمد رضا شاه فرمود یه روز اگه نفت تموم بشه ما یه انرژی جایگزین لازم داریم. ولی با سیاست خودش میخواست پیش بره، نه با این سیاست شما. اون کشوری که الان نفت نداره داره اموراتش میگذرونه، هیچ دشمنی هم برای خودش درست نکرده. مرد به این مرد به اون نگفته 40 سال. با همه رابطه داره، کوچکترین جنسش رو دارن میخرن ازش، بزرگترین جنسی هم رو داره وارد میکنه. نه شما که با هیچ کشوری رابطه نداری، نه جنسی میتونی بفروشی، نه جنسی میتونی وارد کنی. اینم تا الان زنده موندی به لطف برادران قاچاقچی بوده. پس با این واژه ها سر مردم رو گرم نکنید. اینایی که نشستن جلوت همه یه مش مزدورن که از این سفره انقلاب حسابی بردن و خوردن، الان میان میشینن چرت پرته جنابالی رو گوش میدن. براشون اصلا مهم نیست. بیا وسط مردم اگه راست میگی این صحبت رو بکن، ببین با همون سیب زمینی میزنن تو سرت. بله، خیلی ممنونیم از شما که برای ما گزارشاتون رو ارسال میکنیم. من در کامنت های یوتیوب داشتم میخوندم دوستان اسامی جانباخته های اعتراضات گذشته ایران رو نوشته بودن و اجازه بدیم ما هم از میز خبر تبریک بگیم چهارشنبه سوری رو، یاد همه جانباخته های راه آزادی وطن رو که در سالهای گذشته جونشون رو از دست دادن تا من و تو ایرانی روزگار بهتری رو داشته باشیم زنده کنیم و درود بفرستیم به روح همشون که میتونستن این چهارشنبه سوری در کنار خانواده هاشون باشن، اما خانواده هاشون اونها رو در کنارشون ندارن. امیدوارم که یک روزی در ایران آزاد و آباد همه در کنار همدیگه بتونیم خیلی با شکوه‌تر مراسم های سنتی و باستانی خودمون رو در کنار همدیگه جشن بگیریم و انجام بدیم. شما نکته اگه برگزارشگر نداری باید بریم سمت بریم سراغ و خیلی هم خوب شد که یادی کردیم از جاویدنام‌های وطنمون که برای هممون بزرگن و تو قلبمون میمونن. بله، بریم با علی همدانی و سالومه همراه بشیم. ما از حضور شما مرخص میشیم. خدا نگهدار. اینجا سراغ من که میان علی همدانی میگن، بعد سراغ بقیه که میرن اسم کوچیکشون رو فقط میگن. علی زیاد داریم. زیبا نیست؟ به قول خودت. علی پیرهادی، علی حمید. این خانم گیسو توی کامیونیتی امروز داشت منو میزد، میگفت علی حمید کو. میاد ان شاءالله. عرض کنم که شماره تلفن ما رو یادداشت بفرمایید لطفاً 0044 12 25 588 490. لطف کنید از هر جایی از ایران و جهان که هستید تماس بگیرید، از چهارشنبه سوری بگید. دلمون میخواد از سالی که گذشت بشنویم و از سال پیش رو. قبل از اینکه عالم ویدیو اومده از چهارشنبه سوری، از همه جای ایران، از جاهای مختلف دنیا. یعنی من اصلا اونجا من داشتم ویدیوهای خودم جلوش به کسا میگفتم من کار دارم، بعد این رو ادیت کنم. آره اینجا. به خدا. از این بچهای سوشال میدیا نایتاینا داشتن همینطور ویدیو میگرفتن، اصلا نمیدونی چه خبره. حیرت آوره دیگه. اتفاقا ربط داره به سوالی که میخوام ازت بپرسم. شاید خیلی ها ندونن که تو درس روزنامه نگاری خوندی در دانشگاه و مفصل هم خوندی، لیسانس، فوق لیسانس، درس حسابی خوندی. یکی از مطالبی که سوالمو میپرسم ولی تو جواب نده، من تلفن مریم جواب بدم. یکی از مواردی که میخواستم ازت بپرسم به عنوان جزء اولین خبرنگارایی بودی که شروع کردی با مطالبی که مردم برات میفرستن سر کله زدن. راستی آزمایی رو میخواستم بپرسم با اون قوانین روزنامه‌نگاری که تو یاد گرفتی چطور انجام میدی؟ اما مریم رو جواب بدیم از تهران. مریم جان شبت بخیر، چطور هستی؟ از تهران صحبت میکنی. چهارشنبه سوری چطوری گذشت؟ سلام عزیزم، خوب هستین شما؟ چطور گذشت چهارشنبه سوری بر شما؟ من خونه بودم، پای تلویزیون صحبت‌های شما رو گوش میکردم. مریم جان سالی که گذشت چطور بود؟ واقعا نمیدونم چی بگم. در یک کلمه میخوام بگم شوهر من هر سال شب عید به خیلیا کمک میکرد، به خیلیا، ولی امسال به من زنگ زد و یک کلمه برام SMS کرد که متاسفم و این خیلی برام درد داشت. نتونستن کمک کنن منظورتونه؟ حتی برای خودش. به خاطر شرایط اقتصادی؟ بله، به خاطر شرایط اقتصادی. مریم جان چند سالتونه؟ من 55 سالمه. و فرزند دارین؟
بله 2 تا بچه دارم. دغدغتون چی هستش با این شرایطی که میبینید؟ خصوصا 48 ساعت گذشته زیاد 48 ساعت آرامی برای کشور ما نبوده و سالی که داره آغاز میشه. بله من امروز رفتم تجریش، چون منطقه تجریش زندگی میکنم و واقعا ناراحت شدم، گریه کردم تا خونه پیاده اومدم. میگین چرا؟ مردم رو میدیدم که چقدر ناراحتن، نمیتونن خرید کنن حتی در تجریش. بله من خودم الان منطقه 1 میشینم. یعنی این وضعیت برای همه مردم بده. فکر نکنید فقط اون کارگرا یا مثلا قشر متوسط، یعنی قشر خوبم دیگه متاسفانه خیلی اوضاعشون بد شده. مریم جان مثلا چی می‌خریدین پارسال همین موقع ها که امسال نخریدین؟ همه چی یه مثال بزنید برای خیلیا. مثلا یه چیز خیلی ساده، مثلا می آمدیم استکان نلمکیامون رو نو می کردیم، سینی نو می خریدیم، برای اقوام عیدی می خریدیم. متاسفانه هیچ کدوم از این کارا رو نتونستیم بکنیم. من مثلا امروز شاید باورتون نشه ته کارتم 2 میلیون بود، 2 میلیون رو پخش کردم. گفتم خودم نمیخوام، یعنی تا خونه گریه کردم. آقا مریم جان خودت گفتی از شمال تهران داری تماس میگیری. تصور من از شمال تهران، تصور من از تجریش، تصور من امروز از نیاوران ویدیو پخش کردم. یه خانمی از نیاوران ویدیو گرفت، گفت اصلا بوی عید نمیاد، همیشه اینجا پر از مغازه هایی بودش که داشتن سبزه میفروختن، وسایل عید میفروختن، اصلا نبودن، وجود نداشتن. نیاوران اصلا بله یعنی اوضاع برای همه بد شده. یعنی اگه منم بخوام فرضاً مثل سالهای قبل خرید کنم خجالت میکشم اون خریده برای خودم بکنم. مریم جان ولی میدونی چیه، نصیحت بلد نیستم ولی امیدوارم قلباً ولو شده برای 1 ساعت دور و بر سال تحویلم که شده فقط لذت ببرید از چیزی که پیشینیانمون برامون گذاشتن و امید داشته باشیم که ما ملت ایران سرانجام پیروز میشیم. حق با ماست. سپاسگزارم. سال نو رو بهتون تبریک میگم به امید دیدارتون. یک کلمه میخوام بگم. دوست دارم که اگه اوضاع خوب برای همه مردم، به خدا من دعا میکنم که برای همه خوب بشه. یعنی نمیخوام که به خدا نمیخوام که فقط بگم برای یه قشر من میرم بیرون خجالت میکشم. سپاسگزارم مریم جان، متوجه شدم. برای همه خوب باشه. ممنونم. زنده باشید، سالم باشید. به امید دیدار شما. برم سراغ خدا نگهدار شما. با داریوش صحبت میکنیم که از تهران تماس گرفته. داریوش جان شما چی دارین بگین؟ چهارشنبه سوری اول به من بگین چطور گذشت بهتون؟ عرض ادب و سلام دارم خدمت سالم جان عزیز و درود بر شما. علی همدانی. مرسی علی همدانی خوشگل و خوشتیپ. خیلی ممنونم آقا. بابا پر انرژی صحبت میکنید. خدمتتون عرضم که منم از همون 57 که الان زنگ میزنم خدمتتون، ولی واقعا آقا بیاین باور بکنین که همه 57 از یک تربیت و از یک خانواده نیستن. توضیح میدین چرا؟ یکم توضیح میدین؟ خب توضیح من اینه که اگر یه مقداری بخوام برگردیم به عقب و پشت سرمون رو نگاه بکنیم، ببینید اون زمانی که توی مملکت ما این اتفاق افتاد، من تقریبا 18.5 سالم بود. یه چیز در حدود 2.5 سال عضو کاخ جوانان بودم در قسمت موسیقی و بسیار واقعا اون 2.5 سال برای من خوشایند و زیبا بود. و تا همون 2.5 سال بود که به انقلاب رسید، نه؟ بله. و اون زمان امروز متوجه میشم، اون زمان شاه فقید سوبسید میداد برای نوجوانها. توجه میکنید؟ اون روز اگه کسی به من میگفتش که آقا سوبسید چیه، من نمیدونستم سوبسید چیه، دوچرخه است چیه. امروز متوجه شدم، یا امروز یا همون اوایل انقلاب که بحث سوبسید و این حرفا بود،
فهمیدم که سوبسیدی یعنی اینقدر برای جوانها و نوجوانها خرج میکرد و بسیار بسیار اهمیت قائل بود. داریوشان، برای اینکه ادامه بدیم این بحثو، برام مهمه سوال ازتون بپرسم. همه اینا رو الان دارین میگید، اون موقع هم اینطوری فکر میکردین؟ گفتین 2 سال و نیم خوبی داشتید. چی تو ذهنتون بود به عنوان یک نوجوان 18 ساله که برین تو خیابون آقای خمینی رو نمیدونم چی کارش کردین، پسند کردین؟ ببینید به خوب چیزی اشاره کردید. ببینید اون موقع یه جوان 18 ساله تقریبا آقا میشه گفت مغز هنوز خامه، هنوز دقیقاً کلمه خامم اومد تو سر من که بگم بچه بودیم. ببخشید ولی من میتونم یه چیزی به شما بگم؟ من 16 17 18 ساله های مثل نیکا شاکرمی رو دیدم. بله. ببینید اون نسل رو با این نسل قابل مقایسه واقعا نیست. توجه میکنید؟ ببینید اون شکل و اون در واقع قالبی که اون زمان حاکم بود با الان اصلا قابل مقایسه نیست. طبیعیه که بچه‌های بعد از اون مسائل 57 خیلی هوشیارترن، خیلی جلوترن. خب علم خیلی پیشرفت کرده. توجه فرمودید؟ در این حال بسیار من خاطره خوش و خوبی دارم از اون زمانی که 2 سالیم در کاخ جوانان خوش گذشته بهتون. داریوشان تعداد خطوطی که روی منتظرن تا صحبت بکنن زیاد هست. سپاسگزاری میکنم ازت از تهران تماس گرفتی، صداقتت رو به هر حال سپاسگزارم که صادق هستی، صحبت کردی. سال نوتون مبارک. امیدوارم سالی که در پیش دارید بهتر از سال گذشته باشه. کاخ جوانان اگر دوباره باز شد که خواهد شد، امیدوارم شما رو اونجا ببینم. خدا حافظ. خانم سالومه خانم زری از تهران، سلام، روی خط هستید؟ درود، روی خط هستید، بفرمایید. الو سلام. سلام بر شما. سلام سالم جان، سلام. بفرمایید، روی خط هستین. چهارشنبه سوری بهتون خوش گذشت؟ والا من که اصلا بیرون نرفتم، ولی خب پسرام چرا بیرون رفتن. ببین ما دیگه این ایرانی نیستش که شماها فکر میکنید. ایران یه غمی توشه، یه گرفتاریایی توشه. مردم ما گرفتارن، مردم ما غمگینن. منتظریم که یه فرجی واسمون بشه، ولی من خودم میدونم که خودمون مقصریم. من وقتی انقلاب شد 10 سالم بود. این انقلاب مال ما نیست، این انتخاب ما نیست. خدایی کنه که یه جوری بشه که نمیدونم چه جوری بشه. بچه هاتون چند سالن الان؟ من پسرام یکی 34 ساله و یکی 26 ساله. منتظریم که ببینیم میشه، ولی میدونید ما کوتاهی از خودمونه. خب اگه در این زری جان من سوال دارم ازتون. پسراتون بزرگ هستن، گفتین 34 ساله. بله. اگه بخوان در اعتراضاتی شرکت بکنن برای آیندهشون همراهشون بودین؟ بله. من خودم همین 22 بهمن امسال من سمت آتش‌ساز میشینم. همین 22 بهمن ما مسجد نزدیکمونه، شروع کردن آتشبازی و شعار الله اکبر. یه عده که ریختیم بیرون و شروع کردیم به سر و صدا و آهنگ چیزو گذاشتیم. خدا شاهد جمع کردن رفتن تو مسجد. یعنی اگر دست به دست هم بدن مردم، روزگارمون این نیست. آرزوتون برای سالی که داره میاد چیه؟ وای امیدوارم، خیلی امیدوارم به خدا. همه ناراحتن. من خیلی این چند روز بیرون میرفتم میومدم، خدا میدونه به خدا مردم همه گرفتارن. یعنی رد دادن همه. فقط امیدواریم که یه اتفاقایی بیفته که بلکم که یه جوری بشه سال دیگه این موقع من و تو توی ایران. زری جان سپاسگزارم ازت که تماس گرفتی. خانم زری سال نوتونم پیشاپیش مبارک. شما رو که نگاه میکنید از جایی که هستین خیلی دوستتون داریم. مرسی. ما همینطور. مرسی خانم زری خانم. وقتی برنامه‌تون قطع شده بود همه ناراحت. آخه زری جان. زری جان زری جان
صبح فردا اگر هوا پاک و تمیز بود، شمال که نگاه میکردی از جایی که هستی کوههای البرز رو میبینی. جای من هم نگاهشون بکن. سپاسگزارم ازت. سال نو شما مبارک. برم سراغ خانم منیژه از تهران. منیژه جان، شب شما بخیر. چهارشنبه سوری چه کردیم؟ سلام، شب شما هم بخیر. اول تشکر از برقراری این برنامه‌های من و تو که بسیار برنامه‌های خوب و اطلاع رسانی هست. مردم آگاه میشن زیاد از اخبار کشورهای دیگه دور و برشون. مراسم چهارشنبه سوری، من در یکی از بلندی‌های تهران زندگی میکنم. مراسم چهارشنبه سوری بسیار قشنگ برگزار شد. مردم بزن و به کوب و آتش و پریدن و آتش فشان و نمیدونم همه چی بود و انقدر این بولوار شلوغ بود که من فکر می‌کنم حتی اگر پلیس می‌خواست بیاد توان اینو نداشت که از این خیابون رد بشه. وقت دیگران رو یاد نمیگیرم. منیژه جان سپاسگزارم ازت. سپاسگزارم یک دنیا. سپاسگزارم ازت. شب شما بخیر. سال نو مبارک. با کیوان صحبت بکنیم سالمه. کیوان جان شب بخیر. از تهران تماس گرفتین، چه خبر؟ سلام، خسته نباشید. مرسی، شما هم همینطور. چیزی که میخوام بهتون بگم شاید خیلی تلخه، حداقل برای خود من. ما میشنویم. صدای تلویزیونتون رو کم کنیم، با تلفن صحبت کنید با ما. یه لحظه. خواهش میکنم. هموطنان هنوز فرصت دارید تا با ما تماس بگیرید. به این شماره‌ای که زیر صفحه میبینید منتظر تماس‌های شما هستیم. 2044 12 25 588 490. کیوان جان برگشتین؟ خواهش میکنم. بفرمایید. متاسفانه ما بیشتر ملت حرفیم. فقط حرف میزنیم. شاید این یه توهین باشه، شاید خدایی نکرده این یه چیزی باشه حتی به خودم، ولی این یه واقعیتی که ماها نمیخوایم بپذیریم. چیزایی رو که میبینیم یک شنبه ساعت 10 شب، یه چیز جزئی میخوام براتون بگم. سکه بهار آزادی مثلا 80 میلیون تومان بود، امروز که دارم با شما صحبت میکنم شد 90 میلیون تومان و الان شد 98 میلیون تومان. چطوری میشه توی مملکتی که از این همه ادعا و این همه حرف و صحبت و که ما فلانی ما به هم، چطور میشه که در عرض 48 ساعت یه چیزی 18 میلیون تومان گرون بشه؟ چطور میشه؟ به مردم چرا میگین اینو؟ نه به مردم نمیگم، به حکومت. نه اصلا به مردم نداریم میگه مردم هیچ کاری نمیکنن. میگم ما مردم حرفیم. من وقتی حرف میزنم و عمل نمیکنم، وقتی که من دارم سکوت میکنم میبینم و سکوت میکنم هیچ کاری نمیکنم، خب نتیجهش میشه چی؟ میشه همین. خودتون اگه همسایه بغلی من دو تا خونه اونورتر، سه تا خونه اونورتر، چه میدونم 4 تا محله اونورتر، ما فقط میبینیم. بعد انگار یه آمپول سری به ما زدن، هممون سر شدیم. کوروش، کیوان جان ببخشید، سوالی که ازتون داشتم اینه که اینجا یه بنبستی من همیشه میرسم وقتی به اینجای بحث میرسم با هموطنان، اینه که هموطنان زنگ میزنن سالومه و میگن که کاری نمی‌کنیم، ما ملت حرفیم. این حرفو من زیاد شنیدم در این برنامه، ولی همیشه متوجه نمیشم تماس گیرنده، کسی که داره این مطلب رو مطرح میکنه، راه حلش چه هست و چرا از خودش شروع نمیکنه؟ ببینید هر جایی شما توی این کره خاکی زندگی بکنید، هر جایی که ما تا یه مسئله پیش اومد تو هر کشوری، وقتی همبستگی به وجود اومده و همه با هم همدل و همصدا شدن، اون مشکل حل شده. هر جایی از این دنیا باشه. اما من میگم من چرا برم بیرون، اون میگه چرا من برم بیرون، اون میگه چرا من اعتراض بکنم. کیوان جان شما میگین چرا من برم بیرون؟ نه من الان اگر بخوام خب براتون میتونم بفرستم که من حداقل تو این 2 سال گذشته دیگه فکر نمی‌کنم دادگاهی باشه که من نبرده باشم. این حد که رفتم. کیوان جان وقتی نگاه میکنم جان، سپاسگزارم ازت. وقت محدود، تعداد تلفن ها زیاد، نکته‌تون بسیار مهم، جمله آخرتون رو ولی بگین دلم نمیاد. امیدوارم این عیدی که داره میاد حداقلش خیلی امیدوارم که سال آینده حداقلش تغییراتی داشته باشیم که مردم من وقتی من توی محله گوشه خودم دارم قدم میزنم نبینم خانمی یا آقایی رو که محتاج اینه که حداقل امشب مثلا دارم میگم شام امشبش یا نهار امروزش رو داشته باشه و به عینه دارم میبینم دیگه. شاید پارسال نمیدیدم، امسال دارم میبینم واقعا.
امسال دارم به چشم دارم میبینم. مرسی خیلی تلخه. کیوان جان سال نوت مبارک. یک دنیا سپاس. بریم تهران. دارم میبینم کوروش از تهران روی خط هستین. درود بر شما. سلام سالومه جان، خیلی خوشحالم که اولین که با شما صحبت میکنم. به همچنین. خدمت علی آقا هم سلام میکنم. یکی از برنامه پرواقرص برنامه شما هم سالومه خانم. علی آقا خوبی شما؟ در خدمت شما هستیم. حالا برای سالی تاک فیلم فرستادین؟ کوروش جان. بله. چهارشنبه سوری چطور بود؟ جانم. چهارشنبه سوری خوب نبود علی آقا، حالمون خوب نبود. حال مردم خوب نیست. اما رفتیم، باید میرفتیم. خیلی ویدیوهای خوب با این که هم نگفته بودن حالمون خوب نیست، ولی بزن و به کوبا به راه بود. آتش بازی‌ها به راه بود. آره خود ما هم همین. ببین با حال بد بزن و به کوب می‌کردی، به خاطر اینکه بدونن ما هستیم، ما سنتمون رو دوست داریم، ما مردم شادی هستیم، نمیتونن شادی رو از ما بگیرن، از این مردم نمیتونن شادی رو بگیرن. با اینکه حال مردم اصلا خوب نیست امسال، خیلی حال مردم بده. چقدر نکته جالبی رو میگه کوروش. میدونی یاد چی افتادم؟ زرتشت با سرود آن سرزمین رو کاشت. این رو خانم گوگوش در ترانه زرتشتش خونده و واقعا من اعتقاد دارم بهش. کوروش جان، سالی که گذشت میتونم بفهمم که سال سختی بوده، از حرفات میفهمم. چه دغدغه‌ای داری برای سال تازه‌ای که داره شروع میشه؟ اولین چیزی که به ذهنت میاد چیه؟ اولین چیزی که به ذهنم میاد چی کاسبیامونه. بعد از این چی میشیم؟ وضعیت اقتصادی مردم چی میشه؟ به کجا داریم میریم؟ الان که دلار 100,000 تومان، کاسبی‌ها صفر، شب عید صفر. بعد از عید من خودم یه کاسبم، بعد از عید خیلی از کاسب‌ها رو داریم که ورشکسته میشن، چون چک بعد از عید رو داده بودن، چک برج 2، برج 3، برج 4 با این کاسبی نکردن، موعد چکا میرسه، پول نیست که چکا پاس بشه. کوروشان وقت محدود، تعداد تماس‌ها زیاد. یک دنیا سپاسگزارم. سال نو رو بهتون تبریک میگم. کوروشان یادت باشه نوروز وقتیه که روزگار نو میشه و طبیعت هم، زندگی ما هم نو خواهد شد. من تردیدی درش ندارم. خانم سالومه خانم، این شما این تلفن، امیدوارم قطع نشده باشه، تلفن آخر با شما. خانم لیلا از تهران، درود بر شما، روی خط هستید. فکر کنم قطع شدن. قطع شد. من چند تا چیز بگم. بگو عزیزم. یکی در ادامه حرفای میدیا میخواستم بگم که وحید دامور که آبان 98 کشته شد از کسانی بودش که برای شبکه من و تو ویدیو و گزارشگر میفرستاد. یکی این. یکی دیگه هم خانم کاملیا سجادیان، مادر محمد حسن ترکمان، برای چهارشنبه سوری یک پیام گذاشتن. اگه اجازه بدید من این پیامو بخونم. کنم البته. گفته چهارشنبه سوری و جشن پایان سال، آغازی سالی متفاوت بر تک تک مردم سرزمینم مبارک باد. این خیلی حرف توشه. یه بار دیگه بگو. گریه میگیره. چهارشنبه سوری، جشن پایان سال، آغازی سال متفاوت بر تک تک مردم سرزمینم مبارک باد. عرض کنم که میدونیم سالمت، میدونم که تو هم میدونی، نفس بکش، میشناسمت، میدونم که هموطنان بسیار زیادی برای ما در همین ساعاتی که ما داشتیم برنامه رو اجرا میکردیم ویدیو فرستادن، از چهارشنبه سوری برگشتن و بلافاصله این کار کردن. موافقی تا منو توی نفسی میکشیم بریم نگاه بکنیم ببینیم که برنامه رو تموم میکنیم. و یه چیزی بهت بگم، بیشتر ویدیوهایی که اومده مردم به پیام شاهزاده جواب دادن و سرود ایران رو خوندن. من کلی ویدیوی این دارم که مردم وایسادن یا آهنگشو پخش کردن یا خودشون باهاش خوندن. یعنی خیلی الان فکر کنم این پکیجی که پخش میشه یه سری هم من دوباره فردا براتون پخش میکنم چون خیلی زیاده. من تقسیم بندی کردم. حالا من فضولی کنم. میخواستم در مورد راست آزمایی بپرسم، دیگه وقت نیست. سالی تاک در ایام نوروز ادامه خواهد داشت. بله. فردا که پنجشنبه سالی تاک نداریم، من دوباره شنبه برمیگردم. فردا چهارشنبه هست. ببخشید فردا سالی تاک من دارم میگم چهارشنبه سوری رو کجا میخوام بذارم. بعد فردا هستی و در طول نوروز هم دوباره از شنبه تا چهارشنبه سالی تاک هست. سالومه تو یکی از پربیننده ترین، پرطرفدارترین برنامه‌های این تلویزیون رو که پرطرفدارترین تلویزیون فارسی است تهیه کردی.
دمت گرم. خوشحالم بالاخره من و تو رفیق قدیمیم با هم در کنار هم روبروی دوربین یه دوره کوتاهی همکار بودیم. به هر حال و البته من در غیاب سالومه دخترش رو تریسی رو هم نگهداری داشتم. سپاسگزارم سالومه، چقدر به من خوش گذشت. پیام آخر رو تو بگو بعد بریم نگاه بکنیم گزارشگرها رو. امیدوارم که همونطوری که خانم سجادیان گفته امسال یه سال متفاوتی باشه. علی برای من که خیلی سال بعدی بود. خب اول به خاطر اینکه حساس هست خواستم اسپیارم بگم تو گوش من کی داره حرف میزنه ولی امیدوارم که سال جدید یه سال متفاوت باشه، خبرای بعد کمتر بشنویم، غم کمتر ببینیم و این سایه این جمهوری اسلامی هم زودتر از سر ما کم بشه. کم خواهد شد. سپاسگزارم هموطنانم، هم میهنانم. این شما و این چهارشنبه سوری که با ای ایران آمیخته شده بود، چهارشنبه سوری 1403. تا فردا شب بخیر و این شما و این گزارشگر. چهارشنبه سوری 1403. اینجا تا آزادی ایران همه چی در همه. دشمن تو سنگ خاره ای من آهنم، جان من فدای پاک میهنم. مهر تو چون شد پیشم، دور از تو نیست اندیشم. در راه تو که ارزشی دارمی چهارشنبه سوری 1403. جمهوری اسلامی دشمن شادی مردمه. ما به کوری چشم شادی میکنیم. عاشقتیم رضا پهلوی به امید بازگشتت به ایران. جاوید شاه. بفرمایید شام. تق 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 باقالیا رو باش. هر هفته 4 شرکت کننده او مای گاد که خیلی هم خوب همدیگه رو میشناسن. برگر شادم